قدرت من فقط ناشی از قدرت شماست و قدرت شما قدرت یک پارچگی ملت ایران است که امروزه در دنیا مورد احترام قرار گرفته است. میدانید که تا آخرین لحظه حیات از اون چیزی که تا به حال بودم تغییر نخواهم کرد و اگر تا به حال به اینجا با حمایت شما رسیده ایم مسلماً به مرزهای تمدن بزرگ هم خواهیم رسید. در طول 2500 سال هر وجب از خاک این مرز و بوم با خون دلیران و جانبازان ایران زمین آبیاری شد تا ایران همچنان زنده و سربلند بماند. بسیار کسان بدین سرزمین روی آوردند تا آن را از پای در آورند، اما همه آنان رفتند و ایران بر جای ماند. کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، آزاد مرد آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده به خواب زیرا که ما بیداریم و همواره بیدار خواهیم بود. درود به روان پاک داورمرد تاریخ ایران و جهان، اعلی حضرتین جاوید رضا شاه بزرگ بنیانگذار ایران نوین و شاهنشاه آریامهر بزرگ بنیانگذار تمدن نوین. درود بر ملت بزرگ ایران و با درود خدمت جناب آقای مهندس سیاوش گرامی، کارگردان عزیز و خستگی ناپذیر ما. پیش از آغاز سخن از همه شما خانم آقایون خواهش میکنم لطف و محبت بفرمایید سنگرمون و خونمون رو نگه دارید، خونه رو حفظ بکنید و این برنامه هم که آخرین برنامه آدینه هست در سالی که گذشت و دوشنبه هم که میشه به اصطلاح آخرین برنامه سال. بله، نوروز هم جشن بگیرید و امسال اتفاقا به عکس همه سالها ملت ایران، من میدونم فقر هست، بچه ها به من میگن که یه سفره هفت سینه خیلی معمولی، خیلی ساده، یعنی مثلا دو تا سنجد بذاری، یه قاشق مثلا سمنو بذاری، ما آخرم نفهمیدیم این سمنو این وسط چه کار هستن، مثلا سنجد چی کار هست، حالا کار نداریم، فعلا این چیزی که به ما یاد دادن، یه همین چهار تا سبز مبزه و دو تا بچه ماهی ریز بنزه کرم اونجا بچرخه، یه چیز حدود 3 میلیون تا 2.5 میلیون تومان بله خرج برمیداره. هیچ اشکالی نداره، چرا اصلا پول ندارید هفت سین بچینید؟ اشکالی نداره. هیچ یه گلدون کوچولو بذارید اونجا، هدف اینه که دوره هم دیگه جمع بشید،
یه کتاب اگه دارید شاهنامه ندارید، خیام ندارید، حافظ، سعدی، همین هدف اینه که دور هم جمع باشین شعری بخونین و بزنین و برقصین و تموم شد و رفت. نوروزتون رو نذارید آخون خراب بکنه. تا موقعی که جنگ بود میگفتن جنگ عید نگیرین خانواده شهدا، بعد جنگ تموم شد گفتن مردم عزادارن، مردم از عزا در اومدن گفتن که وضع خرابه، به فکر مستضعفین باشین. اصلا به این چرت و پرتا گوش نکنید، نوروزتونم برگزار کنید خیلی هم قشنگ، آخرین نوروزی که در اسارت اسلام و جمهوری اسلامی و چپ جهان هستیم. همت بکنیم هممون سر سفره هفت‌سین دور هم دیگه، شرافتمندانه یه مش سرباز شریف دور هم جمع بشیم و بگیم میخوایم دستمونو بگیریم به زانومون، بگیم یا رستم امسال میخوایم ایرانو نجات بدیم. اگر دادیم که دادیم، اگر ندادیم دیگه بیخیال شیم، دیگه بیخیال شیم، دیگه هر کسی بره دنبال کار زندگیش. امسال باید ایرانو واقعا نجات بدیم، چون بهتون بگم یک قدم، واقعا میگم یک قدم به نابودی کامل مونده. حیات وحش رو زدن، در به داغون کردن، رودخونه هامونو همه رو خوش کردن، هرچی فضولات بوده ریختن تو چند تا رودخونه باقی مانده، زیر زمین ها، آبای زیر زمینی رو خوش کردن، هوا افتضاح شده، تهران اصلا سالها به خودش برف ندیده، اون کوهی که همیشه اون سر کوه اون دماوند سفید بود، زمستون و تابستون رفتن خونه ساختن، تخریب کامل به دستور حزب دموکرات، به دستور چپ جهان، به دستور انگلیس ها، به دستور دشمنان قسم خورده، به دستور عربستان، و نابود کردن ایرانو. همین، این دیگه خودتون میدونید. بچه هامون هم، جوان هامون و جوان هامون هم که به خاک سیاه افتادن و اینا بمونن هم از این بدتر میشه، خیلی راحت. ولی ما یه ملتی هستیم همیشه در طول تاریخ کشورمون رو نجات دادیم، زحمت کشیدیم برای مملکتمون و این بارم ایران رو نجات میدیم. بریم سر کارمون که امشبم یه چند تا از این اراذل و اوباش رو نمایش بذاریم و بعد مسخرهشون کنیم این اراذل و اوباشو. الان داشتم خدمت جناب مهندس سیاوش گرامی عرض میکردم که بچه ها تو دنیای مجازی باریکلا، آفرین آفرین آفرین، دمتون گرم، دست مریضات، واقعا خسته نباشید. مرده و زنده ی حامد کیسه‌کش و معصوم قمی رو آوردن جلو چشاش، من موندم این دوتا بچه پررو چجوری میخوان دیگه بیان ظاهر بشن. ولی به قول جناب سیاوش میفرمایند که آقا اینا بچه آخوندن دیگه، اینا این چیزا اصلا براشون مهم نی، نه اصلا صبح تا شب اینا رو بکن تو پهنا در بیار، اصلا اینا عادتشون، بابا پول میگیرن، کارشونه، شغلشونه. این یارو روانی هم که یه زمانی یه طویله وا کرده بود به اسم تلویزیون، اسم آریامهرم خراب کرد بیشرف و مهر فخاش رو زد به پیشونی همه میانپرستان. از روز اول ما گفتیم، سری از بچه های میانپرست در پلتاک میگفتیم که آقا این ماموره، این آدمیه که کوک میزنه، اصلا بیماره، این هم بیمار روانیه هم بیمار جنسیه، این اصلا بیماره این آدم. این اگر در آلمان، به خود من نمیدونم آمریکا چرا به اینا اجازه میده تو خیابونا را برن، این در آلمان بود بیشک و تردید باید تحت نظارت پزشک قرار میگرفت. یعنی باید هر در ماه حداقل یک بار میرفت به پزشک، میگفتش که میشه اصلا باش صحبت میکردم ببینن درجه بالا رفته درجه پایین اومده اینا. ببینید اینا چقدر پست و رزل و من نمیدونم واقعا چه لغتی بگم. بشینی جلو دوربین فحاشی بکنی به لگن فروش دوز، ای مزدور، ای فلون فلون، فوش دوزاری فلون فلون شده، بعد الان بری بهش بگی که درود به شرف فلونی شهرام جان، اصلا آدم میخ میشه، شیش تا شاخ در میاره. خیلی بعد اونم اینو قبول کن. ببینی این دو رأس چقدر اینا باید آشغال باشن، چقدر باید آدم تنه لش باشه. یعنی واقعا من عقم گرفت، چندشم شد. این یکی از بچه ها اینو برای من سه تا چهار تا یه دقیقه برای من فرستاد، اصلا واقعا چندشم شد. مگه میشه یه روزی شما تصور بکنید من برم بشینم تو طویله این بی پدر و مادر
بچه آخوند مزدور کسافت آشغال، بعد بهش بگم درود، درود بر جناب عالی، درود به شرفت، تو پهلوی رو بعد جوری نگه داشتی تو و پرچم رو، اصلا پرچم رو تو نگه داشتی، اوف به اون شرفتون که نداری، خوشا به سعادتتون که اینقدر بیشرفید، خوشا به بخت و اقبالتون اینقدر بی ناموس و بی پدر و مادرید. کسی که نتونه خانواده خودشو جمع و جور بکنه، 99 نه 100 درصد این کمپوزیسیونا زن خودشونو، ناموس خودشونو نتونستن نگهدارن. خیلی حرفه ها، آدم زن بچه خودشو نتونه نگهداره، بعد بیاد ادعا بکنه بگه من دبیر کلم، من مدیر فلان تویله، من تلویزیون چیم، من نمیدونم چی چی چیم، من روزنامه نگارم، من نویسندم، میخوام مملکت نجات بدم. خیلی حرفه بابا، بی پدر و مادر، تو یه خانواده دو نفره، سه نفره، نه چهار نفره، نتونستی نگهداری، بعد تو چجوری میگی من دبیر کل حزب فلانم و نمیدونم مدیر فلان تویله؟ لعنت به پدر و مادرتون، واقعا لعنت بر اون انسان نا، اون نا انسان هایی که یک چنین کثافت هایی رو تحویل اجتماع میدن، چون هر یه دونه انگل میتونه هزاران نفر انگل بکنه، چون انسان عادت داره دیگه به سمت منفی رفتن. تا تو بخوای یه جماعتی رو که رفتن تو لجن اینو دوباره لجن بکشی بیاری بیرون آدمش بکنی، خودت خر میشی جان شما. بریم اول یه سری بزنیم به بچه‌هامون داخل کشور. بچه‌ها دمتون گرم، میدونم شب عید و کادو باید بدین و فلان اینا، ولی خب کادوی ایران آریایی هم باید بدین، چاره ای نیست، سنگ رو باید نگه دارین، زنده باشید، کمک برسونید، واقعا سوخت برسونید. یه موردی هم هست، اینم اجازه بدید بگم تا قبل از اینکه شماره یک رو جناب مهندس پخش کنن، در رابطه با دنیای مجازی، در رابطه با این اینستاگرام و اینا، بچه ها برای من پیام فرستادید. من به خدا وقت ندارم، وقت داشته باشم چش میام خدمتتون. بعدش هم یه چیزی بهتون بگم بچه ها، دنیای مجازی نترسید از اینا، اونایی که میان بهتون فحاشی میکنن، یه سری هستن، تا دیروز من چیزاشو دارم، فیلماشو دارم، صداهاشونو دارم، اصلا با تصویر خود شما ها ضبط کردید، چه فحاشی‌هایی به همسر علازاد کردن و چه تهمت‌هایی. یادم علازاد یاسمین پهلوی یه عکسی داشتن با یه آقایی که گویا مربی نمیدونم تنیسشون بوده چه بوده اینا، نشستن چه فحاشی‌هایی می‌کردن اینا، بعد حالا اومدن میگن که آره معصوم قمی مسیح جون گفته که به زودی زود با شاهزاده میایم با شما لایو می‌ذاری تو بمیری. آره یعنی پادشاه ما دیگه وضعش انقدر اینجوری شده که بیاد بشه همقدر شماها تو اینستاگرام. خیال کردید هفته پیش مثلا اومد بود پیش معصوم قمی، تشریف آوردن با اون یارو حامد کیسه کش، با اون خلق تنگ بدون کراوات که هیچ ارزشی برای شما آشغال هم قائل نشدند و نباید هم میشدند، و ای کاش اساسا با تصویرم نمی اومدن، یک دقیقه با تلفن به شما این افتخار رو میدادن. بعد حالا الازرد کارشون به جایی کشیده بیان بشینن بغل سر یه تنلش مامور اطلاعاتی که فحاشیاش هنوز ضبط شده تو دست بچه‌ها، تو خونه من فحاشیاش هنوز، که بشینه صبح تا شب به میان پرستان فحاشی کنه. بچه‌ها نترسید ازشون، افشاگری کنید، نبرده، بفهمید اینا، خوب گوش کنید بهتون چی میگم. یک جنگی از 1357 2537 شاهنشاهی، یک جنگی که شما جلو رود مثلا خمپاره نمیبینی، تانک و توپ نمیبینی، یک جنگیه که تو خیال میکنی که فقط داری گفتگو میکنید و بکش بکشه، نه، جنگ نبرده، یک نبرد بین میهن پرستان با رفتن خدایگان از ایران در برابر دشمنان، در برابر ما مصدقی های ایران بر باده، در انواع و اقسام اشکال مختلفش، نهضت ضد آزادی، جبهه به قول خود احمقشون ملی، یه مش آشغال، یه مش ملی منقلی، جمهوری طلبای ریز و دروش، دروش هم که نیست، همه ریزن، سازمان تروریستی مجاهدین، چپهای وابسته، کمونیست‌های جهان وطن، توده‌های همیشه خائن، سازمان چریکای فدایی خلق روسیه، یه مش تنلش، یه مش آشغال، حیف آشغال، حیف زباله، همشون رو جمع کنی میشن 5-6 هزار نفر، باید بریزیشون تو چاه جمکران، سیمان بتون بریزی روشون که دیگه رشد نکنن، همونجا تموم دفع بشن اونجا.
ما نبردمون در برابر ایناست. پشت اینا انگلیس، آلمان، فرانسه، اسرائیل، عربستان، امریکا، کانادا، روسیه، چین، ژاپن، پشت اینا اینا خوابیدن. این کشورها بدون تعارف بهتون بگم. پشتشون دلارهای نفتی خوابیده، پشتشون کارخانجات اسلحه سازی، مافیای اسلحه، مافیای مواد مخدر، مافیای پورنو، مافیای نفت، مافیای گاز، مافیا مافیای پولشویی، پشت اینا مافیا خوابیده. اما بهتون بگم هیچ غلطی نمیتونن بکنن. تا زمانی که شما ملت ایران زیر بار این بیناموسی ها نرید، اینا هیچ غلطی نمیتونن بکنن. شما ملت ایران دنیا رو آچمز کردید. 43 ساله هر بلایی بوده سرتون آوردن. خدا میدونه اگر 1000 این بلاهایی که بر سر شما ملت ایران، بر سر همه ما اومد، بر سر هر کشوری در دنیا، حتی ژاپن، امریکا، آلمان، انگلیس، فرانسه، یعنی قدرت‌های اقتصادی رو دارم میگم، اینان دیگه، اینا قدرت‌های اقتصادی جهانه، این بلاهایی که اینا بر سر ملت ایران آوردن، اگر این بلاها بر سر این کشورهای صنعتی اومده بود، بخش اقتصادیش، این بلاها بر سر سایر کشورهای دیگه اومده بود، مثل چین، مثل روسیه، به شرافت هم به 5 سال نمیکشید، درب و داغون میشدن، از رو کره زمین نابود میشدن، نابود میشدن. به این اهموتولوپشون نگاه نکنی، از درون هیچ پخی نیستن، همشون دزدن. امریکا، اسرائیل، انگلیس، فرانسه، اینا فقط دارن نفت جهانو میدزدن، با پدر سوخت بازی، با ترور تو جهان، با ترور شخصیت، با کنترل تبلیغات تلویزیون‌ها و رادیوهای جهان، همه دست خودشونه. یک مرتبه در عرض 6 ماه حمله گازنبوری کردن، از محمد رضا شاه پهلوی خدایگان، یک دیو دیکتاتور آدمکش دراکولا ساختن. همون آدمی که تا دیروز اینا تا کمر زیر پاش خم می‌شدن، دیدن قدرت شده. خیلی بدجوری قدرت شده. ما این قدرت رو نمیتونیم تحمل بکنیم. این آقا رو اگه ولش کنین، برنامه 5 سالی آخر رو بخواد پیاده بکنه، فیلم هممون پاره است. تموم کارمون. بلایی به سر اون مرد بزرگ، مرد بیبدیل تاریخ ایران و جهان آوردن، واقعا بیبدیل. بلایی به سرش آوردن که اون مرد آواری جهان شد. اما دمش گرم. روان شاه نه استعفا داد از پادشاهی، نه هیچ وقت تن به صلح با اینا داد. تو کتاب پاسخ به تاریخ هم که تنها سند قانونی در دست ماست، تمام نصایح رو به ما کردن. کسی شعور داشته باشه اون کتابو یه بار خونده باشه، صحیح خونده باشه، میدونه که چرا باید از وارث تاج و تخت حمایت بکنه، چرا باید تا شاهرگش بالا پهلوی بیسته، چرا باید بیسته و بگه رضا رضا پهلوی، این از شعار ملی، جاوید شاه جاوید شاه. این عکس پشت سر من نگاه کنید، این تاجو، دعوا سر اینه، نبرد سر اینه. ما نباید بذاریم این تاج از بین بره. این تاج فقط برازنده سر مبارک رضا پهلوی وارث تاج و تخته. تموم شد و رفت. برای اینکه ما ملت ایران این تاج رو بر سر صاحب اصلیش، یعنی وارث تاج و تخت، یعنی پهلوی سوم بذاریم، باید از همه چیمون بگذاریم. ما باید این تاج رو بگذاریم روی سر صاحب اصلیش، یعنی شاهنشاه ایران زمین، که خوشم میاد خدا رو شکر این شاهزاده دیگه از دهنتون افتاد. به امید خدا یه عده دیگه تون هنوز گیج میزنید، اونم انشالله به حق 5 تن آل عبا از دهنتون گرفته میشه، که عادت کنید بگید اعلیحضرت، اعلیحضرت، شهریار ایران، شاهنشاه ایران، پادشاه قانونی ایران. ایشون شاهنشاه ایران هستن و متاسفانه این پادشاه مجبور هستن این تنه لشه رو هم قبول کنن. چرا؟ چون شاه همه است. فقط شاه رضا احمدی که نیست، شاه این معصومه تن لش هم هست. خب یک نبرد آغاز شده ملت. این بار در این نبرد ما میهن پرستان باید پیروز بشیم. ما میهن پرستان باید در برابر تمام این اراذل و اوباش بایستیم. ما میهن پرستان باید به این مشروطه چیای قلابی، اینا مشروطه چی نیستن، اینا مسروقن، این حزب مسروقه است. مشروطیت رو اینا دزدیدن، کلام مشروطیت رو دزدیدن. اون داریوش ناهمایون بیناموس، اون یه فراماسونر بود،
نوکر انگلیس ها بود، دشمن قسم خورده خدایگان آریامهر بزرگ بود، بیناموس خرلنگار. خب اینا شاگرد پادوی اونن. اون بی پدر و مادر ببین چه تخم و ترکایی از خودش به جا گذاشته. گول هیچ کدومشون رو نخورید. اینا قراره به اسم مشروط چی برن با این اراذل اوباش یکی بشن که این اراذل اوباش بگن آقا نگاه کن اینا چقدر باشعورن، مشروط خواهای خیلی خوبه، آیم تیبلی به ما پیوستن. اینا که اینجوری داد و بیداد میکنن، شاهزاده اینا رو هم دوست نداره. اینا افراطی چماخکش سلطنت طلب، شاهزاده هم بدش میاد. اینا میگه اینا اخن. اصلا وارد این بازی ها نشین، اصلا کاری به کار اعلیحضرت نداشته باشین. اینی که من بهتون میگم گوش کنید، راه سعادت رو من دارم بهتون نشون میدم، راه بهشت رو من دارم بهتون نشون میدم. اونا تابلو زدن میگن به سمت بهشت، دروغ میگن، به سمت جهنم دارن میبرنتون. من هم تابلوی صحیح زدم، هم دارم راه صحیح رو بهتون نشون میدم. راهی که من بهتون نشون میدم راه بهشته. میخواید برگردید به عظمت؟ میخواید یک بار دیگه ایرانی برسه به شرفش، به شعورش؟ ایرانی یک بار دیگه در دنیا صاحب نام بشه و صاحب اون حق مسلم خودش بشه؟ باید فقط به حرفای من گوش کنی. نمیخواین؟ من هیچ اصراری ندارم، برید هر کاری دلتون میخواد بکنید. راه مبارزه اینی که من بهتون میگم، تنها راه رهایی بازگشت پادشاهی. رضا رضا پهلوی، این از شعار ملی. زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، این شعارا استخون میسوزونه. جاوید شاه، جاوید شاه، جاوید شاه. خارج از کشور کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی. همین، فقط برید رو این شعار، رو این رو پهلوی فقط مانور بیاید، فقط رو پهلوی تمرکز کنی. پهلوی یعنی تیر خلاص به خرافات، به عقب ماندگی، به این اراذل اوباش، به پستی. پهلوی یعنی یک دروازه بزرگ که دروازه بهشته. پهلوی یعنی کلید بهشت. پهلوی یعنی کلید عشق، کلید محبت، کلید رفاه. پهلوی یعنی شما رو میرسونه به تمام اون چی که تو آرزواتونه. پهلوی یعنی اینکه تو رو برسونه به آبرو و شرافته. همین. اینا همشون میخوان شماها رو بنزن تو چاه، مخصوصا این مشروطه چیای قلابی. ببینید من از معصوم قمی، تنه لش بدبخت بی پدر و مادر گرسنه گدایی که اصلا تا دیروز بدبخت یه دمپایی پلاستیکی دوباش بوده، من از اون حامد کیسه‌کش توقعی ندارم. کی این بدبخت؟ همین الان بهش بگید اگر شرف داری که ما میدونیم نداری، در کشو خونتو واکن، بیا پاس جمهوری اسلامی تو نشون بده، مهرای که خورده توش بده ملت نشون بده. بیا بده اگه مردی. من نگاه به کی میگم مرد. خب این اگه مرد بود که ناموسشو زیر دست با آخوند نمیفرسه. خب من اینا اصلا توقعی ندارم. من از کسی توقع دارم که میاد و زیر اسم مشروطه ملتو به انحراف میکشه. یه مشتم الاغ، دور از جون الاغ، دور خودشون جمع کردن. بعد اون بی پدر و مادرها تازه دارن به ما نصیحت میکنن آقا یعنی ما میهن پرست نیستیم، فقط شما میهن پرست. شما اصلا معنی میهن پرستی نمیفهمید چی؟ شما اصلا شعور میهن پرستی، شما اصلا میهن پرست نیستید، شما تو خائنید. در ایران آینده تک به تک تو محاکمه میشین. خیال نکنید ما همینجا اومدیم نشستیم و یه چیزایی میگیم و داد و بیداد میکنیم و میریم. نه، بچه‌های تیم میهن پرستان داره کارشو میکنه. گروه تجسس داریم، گروه تحقیق داریم، گروهامون دارن کار خودشون میکنن. پس این مدارک از کجا به دست من میرسه؟ من کجا وقت دارم برم این همه اسناد و مدارک بردارم بیارم؟ تک به تکتون شناسایی شدید، عکساتون، چتاتون، بچه‌ها اونو فرستادیم تا توی خونه هاتون نفوذ کردن، به اسم مهمون تا تو خونه فرستادیم. صداهاتون خیلی داستانا باهاتون دارم. بهتون که میگم هم مشتم پره هم پشتم پره. پشت ما میهن پرستان ملته، کشور دست ماست. این داره میسوزونتتون، این آتیشتون زده. زو بریم شماره یک. اول یه سری به بچه هم بزنیم تو ایران. جناب مهندس لطف و محبت بفرمان شماره یک و بچه زنگ بزنید، دست گلتون درد نکنه. کردستان بیجار 24 اسفند ماه تولد
رضا شاه کبیر. سال ایجار 24 اسفند ماه تولد رضا شاه کبیر. 23 اسفند 1401 به یاد رضا شاه کبیر. ایران شده آماده، فرمان بده شاه. انقلاب ملی رهبر ما پهلوی، در انقلاب ملی رهبر ما پهلوی، انقلاب ملی رهبر ما پهلوی، در انقلاب ملی رهبر ما پهلوی، سپاس از شما جناب مهندس آش گرامی. باریکلا به بچه ها. در انقلاب ملی رهبر ما پهلوی. بچه های ایران، اعلی حضرت شاهنشاه فرمان رو صادر کردن، خیابان ها رو ترک نکنید، گوش کنید به پادشاهتون داره چی میگه. فقط نشینید حرفاشو نگاه کنید، قربون صدقه تیپ و قیافش برید و چه قشنگ انگلیسی حرف میزنه، چه قشنگ فرانسه میگه، نگاه کن چه خوشگله، چه نورانیه. برید تو حرفاش، گوش کنید حرفاشو، ده بار گوش کنید. این یارو چیزها رو برده میذاره تو گوشتون، بعد در اون لحظه با کسی نه تلفنی حرف بزنید، نه با کسی چت بکنید، نه نمیدونم برید روزنامه ورق بزنید. 10 دقیقه، 1.5 ساعت فرمایشات ایشون تو خلوت خودتون، چشاتون بزنید رو هم، گوش کنید. یه کاغذ بردارید با یه خودکار، هرچی هم متوجه نمیشید یادداشت کنید، مجددا گوش کنید. متوجه نشید بگید ما از اساتید بپرسیم بیاین پاسخ بدیم. خب فرمایشات اعلیحضرت رو باید با طلا نوشت. ایشون فرمودن خیابونا رو ترک نکنید، خیابونا باید دست شما باشه. بابا به چه زبانی ایشون به ما بفرماین؟ تو لس آنجلس تشریف آوردن و اونجا فرمودن که فهمیدید چی میگم؟ منو قبول داری؟ میدونید من دارم چی میگم؟ ببین دیگه به چه زبونی بگه میدونید چی میگم؟ پشت سرم با چاقو وایسادن ها. خب جاوید شاه مگه منو نمیخواین؟ باید منو صدا بزنین ها. خب اینو باید بفهمیم دیگه. نه حواستون به شاهتون باشه بچه ها. دورش کردن، خدا میدونه پشت پرده بهش گفتن آقا بمب اتمی اسرائیل و امریکا حمله میکنیم، با بمبارون اتمی میکنیم ایرانو، ما چه بدون. آقا شاخ ما رو بگیرن که پوزدنی بکنن تو منطقه. یادشون رفته صدای قرش هواپیمای تیمسار جهانبانی رو که وقتی هواپیمای ارتش نیروی در هوای شاهنشاه ایران بلند میشد همشون چجوری میرفتن تو سوراخ موش. خب حالا ما رو ذلیل گیر آوردن، عقده‌ای هم هستن، حالا میخوان عقده اون 50 سال پهلوی رو در بیارن. خب و خودشون هم هی به ما رفیق نشون بدن، تو بمیری جون ننت. خب بعد بیان یه بمبارون بکنن، خب جلو چشم پادشاه مملکت کشورشو دارن ملتشو کشورشو خوناشو دارن آتیش میزنن. من اگه بشینم شاهد بمبارون مملکتم باشم یه صد گریه میکنم، اعلی حضرت شاهد بمبارون مملکتش باشه یک عمر گریه میکنه، خونشه. من اون حسی که ایشون داره ندارم، هر چی خودم هم پارو پورو کنم ناسیونالی میان پرست، من ناخون کوچیک ایشون هم نمیشم تو میان پرستی، تو ایران پرستی نمیشم. وظیفه که تاریخ رو دوش ایشون گذاشته، من کیم؟ اصلا غیر قابل مقایسه است. خب بنابراین این شما ملتید که باید به فرمان پادشاهتون گوش کنید. پادشاه دستور دادن، فرمان دادن. اونی که میان تو خیابون میگید که فرمان بده شاهزاده مشهد شده آماده، فرمان بده شاهزاده تهران شده آماده، باریکلا آفرین و بفهمید داری چی میگید. واقعا پادشاهتون فرمان داده. بچه ها ایرانو نجات بدید، ایرانو نجات بدید. یه عده پشت درهای بسته دارن چاقو تیز میکنن، برای چی؟ جنگ داخلی بندازن تو ایران. حامد کیسه کش بیناموس، این تن لش و اون یکی کثافت آشغال تخم قاز فروش، اینا مأموریت جنگ داخلی دارن. به چه شکل الان عرض میکنم؟
به این شکل که فردا زیر فشار میهن پرستان که اعلی حضرت مثل جریان شورای ملی که با یک فشار عمومی همراه بود بعد از چند سال، البته این به چند سال نمیکشه، این باید تا چند هفته دیگه تکلیف روشن بشه، بعد چند سال اعلی حضرت به حال به اسم اینکه من استعفا دادم اومدن و اون جریان اصلا مالی تموم شد، چون اصل قضیه اعلی حضرت بودن، همه ما هم امضا کردیم از جمله خود بنده با افتخار، کاری که این بار نکردم. چرا نکردم؟ آها، چون اون بار همه چی دست اعلی حضرت بود، اون نازیلا دزده، اون یکی رضا دلال، اون دلال نازیلا بود، نازیلا رو میبردیم ور اونور، دروغ بهتون نمیگم، تهمت نمیزنم، خیلی هم بالاش پول در آورد چون یارو گنده شد، فقط اعلی حضرت راه رفت معروف شد، مثل اینا که هنرپیشه میشن معروف میشن، تا دیروز مثلا کسی به مثلا به راکول ولش نگاه نمیکرد یا به برژیت باردو نگاه نمیکرد، وقتی اومد تو هالیوود یهو گفتن من یه زن معمولی بودم، مالی نبود که، هزاران خوشگل‌تر از اون بودن. وقتی میای معروف میشی بعد قیمتت شبیه 10 دلار دیو میشه شبیه 1 میلیون دلار. خب اونم چون قیمتش رفت بالا، رضا دلال هم خب اسمش بده ولی خب درآمدش خوبه، که الان صاحب BMW شده و اون یکی شیرینی فروشی داره و تو تولد شامپاین 600 700 یورویی وام میکنه، خدا برکت بده کلاهبرداری. مثلا همین چیز دیگه، همین کلاشه، همین یارو شالاتان دوست، لگن فروش بیناموس. خب بنابراین چون اینا واسه پول همه چیشون رو میدن، بابا گدا گوشنن دیگه، کسی رو نده. بابا اینا خیلی میکنین کی بودن؟ یه مش پت پاره بدبخت، یعنی گیوه تو باش بوده، حالا اومده کچربان بوشه تنش مثلا 5000 دلار. خب معلومه ناموس نداشتش هم میده. بنابراین اونجا جرنش فرق میکرد، اینجا ما میهن پرستان باید از همه طرف، از دنیای مجازی، از طریق رادیو، از طریق تلویزیون، نوشتاری، تصویری، داد بیداد، تظاهرات، رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، به هر طریق این وظیفه همه میهن پرستانه. اما حرمت پادشاه رو نگه دارید، خیال نکنید این وسط دعوایی مثل این بی پدر و مادر کوکائینی بیاین زر زیادی بزنی، اون وقت اون موقع بعد با ما طرفی. خب با حفظ حرمت پادشاه، یعنی پادشاه رو از این داستان بیرون میکشید، خار و مادر اونا رو بیارین جلو چشاشون، هر چی دهنتون در میاد بهشون بگید، امونشون ندید، خودشون و رفیقاشون رو. اون یارو کموت فروشه، اون یارو که هست کوک میزنه روانی عربده میکشه، سام رجب‌علیه، کی میاره بی پدر و مادر هیکل چختی ناموسی یختی. خب که ما گروه های تجسسمون، گروه های تحقیقمون همه اونا کار کردن و اونا کارتون با اونا رب با اینا خیلی کردن، پاس امریکایی و انگلیسی دارن، مثلا اینجا حق قلدشون میخوام میکنن، با پس گردنی همشونو میاریم تهران، یا اینکه اگر نیان ملیت ایرانیشون تموم کار، یعنی دیگه ایرانی نیستن، دیگه ایرانی نیستن، به شرط ایرانی هستن که باید بیان تو دادگاه های ایران. اینا این خیالتون از بعدن راحت باشد، الانو بچسبین، با بعدن کارتون نباشه. خب پشت سر پادشاهتون بایستید، بزنید درب و داغون بکنید، منشور اعلامیه از اطلاعیه از چیه این حلبی سازی که راه افتاده. بعد اعلی حضرت مجبور میشن به خاطر این که به خاطر حفظ آبروی خودشون و به خاطر اینکه به هر حال یک، چون اعلی حضرت همیشه نگاهشون به اکثریت نه به اقلیت، وقتی اعلی حضرت این توجه رو داشته باشن که خواهند داشت، از این جریان بیرون کشیده میشن، تمومه، اینجا خابیده میشه. وقتی اینجا خابیده بشه، آخرین دژ سنگر دیوار اسرائیل و امریکا که امروز به ظاهر در ایران سفارت خونه ندارن و همه ما گول خوردیم که اینا دوستمان انگلیس و فرانسه و آلمان و روسیه و چین دارن اینا حمایت میکنن، اشتباه مطلقه. اسرائیل و امریکا پشت این جریان ایستادن، وقتی که اونا این آخرین دژشون زمین بخوره، اونا مجبورن از ملت ایران حمایت بکنن، اونجاست که مجبورن سیاستاشون رو عوض بکنن، حالا بیان بشینن با وارث تاج و تخت گفتگو کنن، نه بهش بگن آقای پهلوی، نه بگن شاهزاده، نه بگن شازده، نه بگن تشریف بیارید مونیخ، نه بگن، بگن حالا تشریف بیارید تو مجلس سنای امریکا، کنگره امریکا، مجلس عوام، مجلس انگلا، مجلس بی پدر و مادرها، حالا تشریف بیارید. بعد وقتی ایشون تشریف میارن باید بلند شن در برابر ایشون تعظیم بکنن، انگار که خدایگان وارد شده. بله، چون شاهنشاهه، تموم شد، حرفمو ملت گرفتین، حرفمو فهمیدین، دیدی شاه مملکت چی بهتون گفت؟ میدونید دارم بهتون چی میگم؟ الان میدونید من دارم بهتون چی میگم؟ حواستون هست به من یا بازم چپیدین تو دنیای مجازی و به چرت و پرتای خودتون رو یا رو زر زد یا رو ور زد؟ اوکی؟
شاهتون رو برگردونید. جناب مهندس 2 3 4 بریم تو شیرین عبادی. بله 2 3 4 یک زن مسلمان میتواند فمینیست باشد. این زن میدونی من رو ات میتواند چنانی که من خودم مسلمانم و فمینیست هم هستم. از این ماهیستی میدونی من رو چیزی نیست و اسلام این پتانسیل رو داره که برابری حقوق زن و مرد رو تضمین بکنه، برای تحمل بکنه. L'islam, en fait, a cette spécialité en lui de permettre cette égalité homme-femme. Moi, je voyais ce tafsir moderne de Sahidi à l'islam. Nous devons avoir une perception et un point de vue moderne de l'islam. Que le tamanique est par la vie ne choue. Afin qu'on puisse permettre, afin qu'on puisse montrer finalement cette égalité. زست طلب و حمایت میکنیم نه نه خب شما الان اتفاقی دیدم خب من که جسد به شما نکردم چش حتما رامونو میکشیم میریم بعد از اینکه آخوندها رفتن میخواستم ببینم حمایت شما این همه تو انتخابات برای چیه این همه شما هر سال دارید حمایت میکنم از زست طلب ها اشتباه کرده؟ نه شما اشتباه میکنه شما صحبت های ایشون رو گوش کردی؟ فیلم های ایشون رو گوش کردی؟ شیرین عبادی یا سابقه ایشون رو میشناسی؟ آره میخوام فیلم بگیرم از شما میخوام بشناسم آره میخوام فیلم بگیرم از شما ولی حقیقتا دلم نمیادش با شما بحثی بکنم و خودتون میدونی چه جنایتی داری میکنی شریک جرم هستید این خانم شیرین عبادی حمایت میکنه از همون اسلامی که خمینی خامنه‌ای حمایت کرده شما فکر میکنید در جامعه ایران گروه ها و احزاب جدایی طلب باید اجازه فعالیت به طور رسمی داشته باشن؟ حتما و حتی این اولین شرطه این به اندازه تدریس زبان مادری ضرورت داره یعنی بایستی افرادی که معتقدند باید جدا بشن بیان فعالیت کنن اسم رسمی تأسیس بکنن بیان فعالیت بکنن و صراحتاً بگویند که ما میخواهیم جدا بشویم و بنا به این دلایل میخواهیم جدا بشویم فعالیت سیاسی بکنن اما این که هنوز هیچ چی نشده هیچ اصلا حرفی کسی نزده میگم به صرف این که تو کردی حتما تجزیه طلبی به صرف این که تو بلوچی حتما تجزیه طلبی سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی اسامی چند تن از بچه ها رو هم اعلام بکنیم بچه های میانپرست لطف و محبت کردن بانو فری میم $30 سپاس از سرکار بانو فری میم همشهری امیرکبیر $20 دست گل درد نکنه همشهری امیرکبیر به یاد استاد زنده یاد رضا فاضلی عزیز روان شاد $100 سپاس از همه شما که این عزیزان رو یاد میکنید فرشید هخامنشی هم از آلمان €5 دست فرشید عزیز اونم درد نکنه سرباز دور از وطن $50 با جاویدجا دست درد نکنه روبرت جان نثار خاندان پهلوی از شیکاگو $100 که فرمودن تا شهبانو رو داریم یتیم نیستیم ای والا روبرت عزیز شاپری عزیز ما هم از آلمان با تبریک پیشا پیش برای نوروز €50 دست شاپری عزیز ما هم درد نکنه بچه‌ها زنگ بزنید بتره کنید ای والا جناب مهندس بریم تو عکس ها 5 و 6 و 7 دست درد نکنه بچه ها زنگ بزنید بریم تو عکس ها دیدید فرمایشات ایشون و جایزه نوبل و چه و فلان و اینا من باید جایزه بگیره دیگه مثل یه فیلمی بود جایزه بگیر باید جایزه بگیر صمد آقا هم جایزه گرفته بود عکسش انداخته بودم پشت پنجره گفت نگاه نگاه ما اینجا چی گرد افتاد عکسش گرد افتاد بود اینا هم گرد افتاد آره گرد افتاده
آشه آلمانی ها یه مثالی دارن میگن کسی که آخر بخنده خوب میخنده. بله، این شیرین عبادی وسط سمت راست هم اون که به خودش میگه تیریتا پارسی افغانیه، نمیدونم بنگلادشی، یکی مال چیزه، مال نایاک. این یه عکس. جناب مهندس شیشو میرم لطف محبت بفرمایید. بله، شیرین عبادی بالا با روسری، اون جواد نلبنده، اونم امیر احمدیه. بله، بعد امیر احمدی نشسته بود پیش هوشنگ، امیر احمدی نشسته بود پیش لگن فروش دوز، میگفت من مخالف جمهوری اسلامی هم، سازمان آبان دارم، خیلی بدجوری هم آبان دارم، شاهزادهرم هیچ کی دوست نداره، پول داده اومدن تو خیابونا بگن رضا رضا پهلوی، یه هزار نفر بیشتر نیستن، صداهاش هم هست. پایینم شیرین عبادی ولی بدون روسری پیش اون یارو تیریتا افغانی، نمیدونم بنگلادشی، هندی، فلوس، هرچی، فارسی نیست. اون اشتباه به عرضتون رسونده. جناب مهندس عکس آخری هم هفته میرم لطف موقعات بفرمه. بله بله، این آخرین هنرنمایی ایشونه، همبستگی برای دموکراسی و آزادی در ایران، تصاویری از دیدار شب گذشته. این مال 3-4 شب پیشه. شیرین عبادی با حمیدرضا طاهرزاده، عضو سازمان مجاهدین جنایتکار تروریست خلق ایران، بله البته خلق انگلیس، دکتر حمیدرضا طاهرزاده عضو شورای ملی مقاومت، با ایشون خیلی بدجوری عکس میگیرن. بله، دست گل درد نکنه جناب مهندس. خب دیدی فرمایشاتشون رو، شنیدی عکساشون رو، دیدی؟ بله، حالا یه صدا از خودم براتون پخش میکنم. این صدا مال سال 2003. برید بپرسید از این کمپوزیسیون، بیشتر عقبترم نمیخوام برم، 2003 کجا بودید؟ صدای اسرائیل. این لحظه ایه که شیرین عبادی چند ساعته یا شاید یک روز، یا شاید یک روز قهرمان جایزه خوشبختی شده. همون لحظه در رادیو اسرائیل منشه امیر یک شخصی رو به نام آریانپور دعوت میکنه، میارتش به چیز به اونجا. کیه؟ توده‌ای بود، مصدقی بود، توده‌ای بود، همه چی بود، پهلوی نبود. ما به خاطر اینکه بتونیم بریم و حرفامون رو بزنیم مجبور بودیم به مهموناش لاو بدیم، درود بر شما فلان اینا، اینم به ما یاد داده بودن که آقا تو نمیتونی بری بگی که آقا اینا دارن اهانت میکنن، بخود طبیعی صداقت میکنن دیگه، سیاست داشته باش، باهاشون یه طوری صحبت بکن که هیچ بهانه‌ای به دست این منشه امیر ندید دست جوزه رو دکمه به فرنوش علامت داده بگه اینو قطع کن، چون فرنوش دشمن قسم خورده پهلوی بود که مردشون رو قیافت ببرن، همیشه هم این لبو قرمز بود، چقدرم زشت بود. بعد شد دوست دختر یارو علی منقلی، البته بهش راه ندادیم، این بوتاش خوش شده بود، کار ندارم. این صدا رو براتون میذارم، گوش کنید جناب مهندس. اینا رو جنبه تبلیغ نمیگم، چون بعضی موقع میام بهتون میگم بعد برای من پیام میاد که آقا یه دونه از اینا رو ما بذار گوش کنیم. چاش میخوای هر روز بیام روزی چند کیلو میخوای اینا براتون پخش کنم؟ جناب مهندس 8 لوت محبت بفرمایید. آره، ما شرفمون رو نمیفروشیم واسه خاطر مطرح شدن. بگم روی خط هستن و نخستین شنونده پرسش و دیدگاهش خودشون رو با شما در میان میگذارن. بفرمید. الو، بفرمید. آقای امیر درود بر شما، رضا هستم از آلمان. بفرمید. درود بر مهمان شما. درود بر شما. جناب آقای امیر، به بنده اجازه بفرمایید که جایزه صلح نوبل رو ابتدا به آخوند خاتمی سپس خانم شیرین عبادی که کارگزار فکرخندان دیروز بود تبریک و به ملت ایران به خصوص بانوان مبارز ایرانی تحصیل درد کنم. فقط کوتاه کلام برای ثبت در تاریخ عرض میکنم که ملت ایران گول نخورید و آگاه باشید که خانم شیرین عبادی با تبلیغات وسیع برای شما ملت دربند احیانا تبرزدی ها، امیر انتظام ها، گنجی ها و یا آخون منتظری ها رو به عنوان رئیس جمهوری اسلامی بعدی به شما ملت غالب نکنن. دهوش باشید و گول نخورید. اما جناب آقای آریانپور، شما فرمودید که حافظ اسد، قذافی، عرفات به ریاست فیدل کاسترو شورش 57 رو در کشور ما به راه انداختن. ابتدا ما از شما بسیار بسیاریم از اینکه زحمت کشیدید و یک چنین اطلاعات با ارزشی رو تهیه کردید. اما از اونجایی که خود شما تاکید کردید که باید با نسل جوان ایران حقایق رو گفت و در نتیجه بنده بنا به وظیفه ملی خدمت شما عرض می‌کنم که سخنان بسیار با ارزش شما تا
تنها قسمتی از واقعیته. البته ایده هنوز ما رو آقای آینپور به داشتن افکار دایجا ناپلونی محکوم میکنن. مهم نیست. اون چی که مهمه وظیفه ملیه که تاریخ به دوش همه ما گذاشته. اما اگر ما تز شما رو بر اساس مطالب و اطلاعات با ارزشی که ارائه دادید قبول کنیم، پس باید صدها کتاب و سندی که جیمی کارتر، جیمز کالاهان، هلموت شمید، جیز گاردستن، رمزی کلارک، گاری سیک، برژنسکی، سایروسن، سالیوان و سر آنتونی پارسونز اونا انتشار دادن و ما منکر بشیم و اساسا اون جزیره لعنتی گوادالو و اون کنفرانس شوم رو به دست فراموشی بسپاریم و در مورد جنرال هایزر آمریکایی و سفرهاش به ایران اصلا چیزی نگیم. و یا به عبارت دیگه اگه ما به دنبال تز شما بریم، باید قبول کنیم سوریه، لیبی، عرفات و کوبا تصمیم گیرنده مسائل منطقه و جهانی بوده و هستن و در اصل این آمریکا و انگلیسه که نوکر این تروریست‌ها. اجازه بفرمایید آقای امیر، ازتون خواهش میکنم. تمنا میکنم، وقت نداریم. من عذر میخوام ازتون، من یک دقیقه ازتون خواهش میکنم. خیلی مسئله مهمی، خیلی ازتون معذرت میخوام، خیلی ازتون سپاسگزارم. در صورتی که همه ما میدونیم این تروریست ها خواهان نابودی اسرائیل بوده و هستن و بجز اساس که حالا اون فرزندشون بشار اسد که خودش بچه نوکر ویشنیز زنده ان و اسرائیل هم هنوز نابود نشده که انشالله هم نشه. آقای آریانپور، این تروریست ها فقط بازوی مسلح کشورهای صنعتی و عروسک های خیمه شبازی در دست اونام به خصوص انگلیس ها و در ضمن یادمون نره که نخواهد. آقای رضا کافیه، خواهش میکنم. آقای آریانپور بفرمایید. یه نکته رو عرض کنم، البته خیلی تشکر میکنم از سالوس شما نسبت به بنده. یک چیز رو فراموش نکنید، این گوادالوپ که همه میگویند، این گوادالوپ در زمانی تشکیل شد، شما برید تاریخ ها رو بزن، در زمانی تشکیل شد که دیگر کار ایران تمام شده بود و کار شاه تمام شده. خود شاه در این کار مقصر بود، نفکر کنید که مقصر نبود، خود شاه و ضعف تصمیم گیری شاه در این کار مقصر بود، یکی از عوامل بود. سپاس از شما جناب مهندس یاشی گرامی. دیدید خانم آقایون برای مبارزه ما چه التماسی میکردیم؟ حالا دیدید چرا میگم به ایران آریایی کمک کنید؟ هیچ جا به ما جا نمیدن حرف بزنیم. تازه خیلی شانس آوردم گذاشت صدق حرف بزنم. هر دفعه میرفتیم رو خط همین منشمی میگم شنونده مود، فقط به من ها، فقط به من و یکی دو نفری که صداهاشون دیگه معروف شد و اینا شاپرستن. لطفاً کوتاه بگید. من انقدر اونجا کوتاه گفتم اصلا کوتاه شدم، اصلا شور رفتم. این تون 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 حرف زدنم من مدیون همین منشه امیرم، این باعث شد که من اینقدر حرفه‌ای حرف بزنم، یه برنامه 8 ساعته رو تو 2 ساعت بگم. من یه کتاب 500 صفحه رو تو 2 دقیقه میگفتم. بانو ایزابل 100 دلار، سپاس از شما ایزابل عزیز. آقا کوروش گل از هیستون هم 100 دلار، دست گل درد نکنه کوروش جان، خیلی ازت ممنونم. بانو رکسانا، هواپیمایی ملی ایران، ماهیانه 20 دلار، دست درد نکنه بانو رکسانا، هواپیمای ملی ایران. خانومای شریف، زیبا، خانومای تحصیل کرده با شخصیت، درد و حیف درد و بلاتو میخواستم بگم بخوره تو سر این یارو قومیه. نه بابا ببخشید اشتباهی لوبی بود. بانو رکسانا ایران دوست عزیز ما هم از شیکاگو 20 دلار، دست درد نکنه ایران دوست عزیز. بچه زنگ بزنید دمتون گرم. زو حضور شما عرض کنم جناب، دیدید حالا مزخرفات اینو کاملا براتون پخش نکردم. چه مزخرفات این آریان پور میگه؟ تا اونجایی که شنیدم مثل که مرده، به درک اسفر و سافرین رفته به امید خدا. تا اونجایی که شنیدم، یعنی امیدوارم که اینطور شده باشه، جالا دست راستش باشه رو سر و زیر سر بقیه. بله جناب مهندس شماره بله 9 و 10 و 11 و 12 رو لطف و محبت بفرمایید. بله 9 و 10 و 11 و 12 رو برو بریم. خانم آقای این عکس رو نگاه کنید، اینو برای من دو روز پیش فرستادن منطقه مراتب دنیای مجازی، من باید بدم بچه ها برن تحقیق کنه. تحقیقاتی که انجام شد تا این لحظه توسط بچه هایی که فعلا مورد تایید بنده می باشن به این نتیجه رسیدن که بله این عکس درسته، واقعیت داره و چه و چه و چه و چه. حالا چطوری این عکس لو رفته، این هنوز برای من سواله. اونجایی که دورش قرمز کشیده شده بزرگش بکنی زده یونایتد کینگدام انگلیس. این برگه‌ایه که امریکایی ها برای این فلون فلون شده صادر کردن، که وقتی میری برگه واسه تو اول میگه خودتو معرفی کن، تو کی هستی، شناسنامه تو رو کن. شناسنامه‌ای که رو کرده مسیح علی نژاد انگلیسیه نه ایرانی.
دیدی بهتون میگم اینا نوکران انگلیسن؟ دیدید حرف از دهن عمورزا مفتر نمیاد؟ الکی من حرف نمیزنم، من برای کلام خودم اعتبار قائلم، برای شعور شما همینانم احترام قائلم. جناب مهندس بعدیر لطف محبت بفرمایید دهو مردشور اون قیافت ببرن که هر دفعه من تو رو میبینم چیکم روی میگیرم، حالم به هم میخوره. حالا براتون اینو میخونم، اینو یکی برای من فرستاده، خوب گوش کنید. خانم علی نژاد انگلیسی تبار هم بودند و نگفتند. این گواهی نامه شهروندی ایالات متحده متعلق به مسیح علی نژاد است، در قسمت ملیت پیشین درج شده است، یونایتد کینگدام و فلان. جای بس خوشحالی است که در این گواهی نام ایران نیامده، اما این مدرک نشان می‌دهد که شبهات و پشت پرده‌های این موجود حتی سیاه‌تر و کثیف‌تر از آن چه است که تا امروز می‌اندیشیدیم. علی نژاد با ویزای تحصیلی وارد گوش کنید، حواستون بدین به من. علی نژاد با ویزای تحصیلی وارد انگلستان شد و تا ماه جوان 2012 در دانشگاه آکسفورد بروکسل دانشجو بود. این چیزی که من الان براتون پخش کردم 2003 بود صدای خودم، این 2012 تازه اومده خارج از کشور. خوب گوش کنید. در دانشگاه آکسفورد دانشجو بود و قانونا تا آن تاریخ نمیتونسته حتی اقامت داشته باشه، چه برسه به شهروندی. آره درسته، نمیتونسته. یعنی در مدت دو سال از سال 2012 تا 2014 که با فروهر آه یعنی اون شوفرشه، فروهر خفه میتونه لش کامبیز کاظم آقا، که با فروهر در آمریکا ازدواج کرد، توانسته هم اقامت و هم شهروندی انگلستان را دریافت کنه با علامت سوال. قانونا حداقل 5 سال از زمان اقامت تا اعطای شهروندی در انگلستان زمان لازم است. علی نژاد تحت چه عنوانی برای اقامت دائم و شهروندی انگلستان اقدام کرده؟ او بعد از اتمام تحصیلات در انگلستان شغل رسمی نداشت. راست میگه، مگر اینکه بین سالهای 2008 تا 2012 با یک تبعی انگلیس ازدواج کرده باشه. بله درسته، اونطوری میتونی به انگلیسی بشی. برای دوستانی که اطلاع ندارن یادآوری چند نکته اینجا ضروری است. پذیرش دانشگاه آکسفورد را مهدی هاشمی رفسنجانی فرزند اکبر دزده برای علی نژاد گرفت. دو، بالغ بر 24000 پوند دمت گرم پوند هزینه دوره 3 لیسانس رشته اینم چیچی را هم مهدی هاشمی تقبل کرده. سه، جناب مهندس بعدی رو لطف محبت بفرمایید. ببین تو رو خدا سرگی تو تایین کیه جا دست تف نکنه مومن. سه، علی نژاد در آپارتمانی متعلق به مهدی هاشمی، یک بی پدر و مادر تروریستی بود، در آکسفورد اقامت داشت. با بازگشت هاشمی به تهران و زندانی شدنش، علی نژاد هم مدتی در به در بود و در سوشیال مدیا سوشیال هم بحث پول از شهر از چیز میگرفته، از گداخونه میگرفته، در سوشیال مدیا التماس کمک از نزدیک و دور میکرد. همان زمان بود که نیک آهنگ کوثر، برای تو هم یه برنامه دارم، همکار سابق علی نژاد، از ارتباط او و مهدی هاشمی البته در حد حمایت مالی و پذیرش دانشگاه پرده برداشت، پرده بازی هست. اما امروز بعد از کشف تابعیت بریتانیایی علی نژاد، شاید نیک آهنگ بخواهد داستان را تکمیل کند. نیک آهنگ جان معتقدم تو روزی به ما فالو ولش کن. چهار، بعد از هاشمی عمو عطا یعنی عطا الله مهاجرانی و دایی مسعود یعنی مسعود بهنو واجب کفایی تأمین نفقه کنیز نظام را نفقه کنیز نظام را عهده‌دار شده، یعنی او یارو چیز عطاءالله مهاجرانی و مسعود بهنود مایه تیله ها رو اون به این میرسوندن، حالا خود اونایی که خود اونا وابسته به جمهوری اسلامی، تا کامبیز از آسمان ناظر شد، یعنی همین چیز کاظم آقا که میگه حالا میگه شوفه دشم ناظر شد و بقیه ماجرا. حالا اون از کجا اومده؟ بعد اون اصلا اومده این انتر رو چجوری گرفته خودش داستانه. مومن، قبلا هم گفته بودم، حالا این کسی که اینو نوشته داره میگه، قبلا هم گفته بودم که علی نژاد مطابق پروتکل‌های امنیتی ایالات متحده نمیتواند همچنان ادعای تابعیت ایرانی داشته باشد. بله، اما مدرک دادگاهی در دست ما نبود، ولی با این گواهی و مدرک رسمی از دادگاه ایالات متحده که نام ایران را قید نکرده و بریتانیا را به عنوان ملیت سابق علی نژاد به رسمیت شناخته است، هیچ رسانه و نهاد رسمی نمیتواند قانونا علی نژاد را ایرانی آمریکایی خطاب کند. بله،
بلکه باید او را بریتانیای آمریکایی بنامم. بله درسته، اما چرا تابعیت بریتانیای علی نژاد تا به امروز رسانه‌ای نشده؟ آفرین، سوال منم هست. این تابعیت دقیقاً چطور، از محل چه خدمتی و با چه شروطی او اهدا شده؟ هاشمی ها، مهاجرانی ها، بهنود ها در برابر این پول ها چه ماموریت هایی به علی نژاد محول کردن؟ بله بله، به اینا رو جواب بده جناب مهندس دوازده رو لطف محبت بفرمی. نگاه کن وقتی میکشنت میارن تو بازی چون نوکری و شما بفرما معرفی میکنم سوفیا لورن، برژیت باردو، تو بمیری. بخبه دستبند سبز چه لاوی به هم میدن. بخ بخ بخ، جناب مهندس بعدی رو لطف محبت بفرمایید. بخ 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 بخ، خدایا چی آفریدی، خدایا چی جانم. آسو تموم شد. بله عذر میخوام. بله دست در دوازده بود. داره خب دست درد کن جناب مهندس. دیدید خانم آقایون؟ دیدی؟ حالا یه چیزی بهتون بگم، دو راه داره، قشنگ گوش کنید به حرفم. این دلیل این لو رفتن و حالا هی داره از اینا که حالا صبر کن نوبت حامد کیسه‌کش هم میرسه، دم بده جانم، نفر بفرست مونس نفر بعد. حالا میدونی جریان چیه؟ بذار من به شما بگم، وقتی شما ملت فشار میارید، دولت‌های غربی میگن آ این محرم سوخت، با این نمیتونیم کار کنیم، مثل حشمت تیخکش، مثل تاج‌زاده، مثل یارو اسماعیل نوری فلان، مثل حسن صدقه خور، میکشنشون کنار. با بعضیاشون مثل ابولی بنی سعی نونی میندازن جلوش و یه صبح صبح یه نخودی تریاکی و یه ذره گز و سوهون و اینا، چون خیلی نوکر خوبی بوده، نمیکشنش، میگن چون این آزاری به ما نمیرسونه، بشین زرم دیگه نزنی ها. اونم میگه نه من غلطی نمیکنم، پوشکم واسش میبرن و میبندنش و دیگه وقتی یارو اینجوری میشه میگن دیگه به درد نمیخوره، اینا شبونه تکلیفش روشن میکنن. بعضیاشون که پر رو بازی در بیارن سر به نیستشون میکنن، بعضیاشون هم اینطوری میشن. چجوری میشن؟ آها، وقتی منوشون تو بازی میبینن ملت فشار آوردن، مدارک میاد بیرون. چطور تا دیروز ما نمیدونستیم یه زنی که انگلیسیه؟ وقتی نوکر میشی اینی ارباب اینجوری، این لگن فروش دوزو میبینی یک دفعه میبینی 30-40 تا مدرک میاد. یادتون میاد اومده و چه حلبی سوزی رو انداخته بود؟ FBI به من گفته مواظب خودت باش، بهشت میخوان فرو بکنن، حمله بکنن، ترور کنن، همش به در سوخت بازی خود حزب دموکرات امریکا. چرا جوی مرگ عامل 100% حزب دموکرات امریکاست. ببینید من این حرف راجع به لگن فروش دوز بی‌ناموس که بهتون زدم، مثل علی منقلی، علی منقلی هم عامل حزب دموکرات امریکا و چپ اسرائیله، مثل همین لگن فروش دوست، هر جفتشون عامل چپ اسرائیل و حزب دموکرات امریکا. اون علی ساربون که تو لندن تمرگیده عامل انگلیس و دولت عربستانه. ببینید من این حرفا رو کی بهتون زدم. جناب مهندس بریم تو بعدی، اسامی رو گفتم، یس چیزا رو ویدیو رو پخش کنه، دستون درد نکنه. در سوخت زمان تیغلی آقا نیست. به عنوان حزب دموکرات کردستان ایران و مردم کرد در کردستان ایران به هیچ وجه آمده نیستیم با ایشون همکاری بکنیم. بارزا پهلوی. چرا؟ دلیلش برمیگرده به اینکه ما در آغاز بر سر کار آمدن رژیم جمهوری اسلامی ایران، مردم ایران در رفراندوم شرکت کردند که در واقع جمهوری اسلامی ایران اون موقع دو گزینه را، فقط دو گزینه را جلوی پای مردم ایران گذاشت، یا رژیم شاهنشاهی یا جمهوری اسلامی. مردم اون زمان رژیم شاهنشاهی را آزمایش کرده بودند، تجربه تلخی ازش داشتند و متحدن این رژیم را برانداختند، ولی رژیم جمهوری اسلامی را نمیشناختند. به همین جهت به جمهوری اسلامی رأی دادند. حتی اون موقع هم ما در این انتخابات، در این رفراندوم شرکت نکردیم، ولی الان ما تجربه هم زمان شاه را داریم، هم زمان جمهوری اسلامی را. بنابراین ما مجبور نیستیم فقط این دو گزینه را، از این دو گزینه یکی را انتخاب کنیم. شما چه گزینه ای رو پیشنهاد میدید؟ ما گزینه ای را انتخاب کردیم و بارها اعلام کردیم، حکومت دموکراتیک سکولار فدرال
که این حکومت در واقع تقسیم قدرت را سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. بانو مریم کفایی لطف و محبت کردن $100 دست گل درد کنه. بانو مریم کفایی عزیز همراز به ما $100 خیلی ازت سپاسگزارم. آقا فرشاد گل و خانواده محترم اورنج کانتی هم لطف و محبت کردن با تبریک سال نو $300 دست گل درد نکنه. آقا فرشاد گل و خانواده که همیشه یار و یاور ایران آریایی هستن خیلی از همتون سپاسگزارم. بچا زنگ بزنید. دیدید مرتیکه رو لب و دهن رو دیدید؟ اینقدر سیخ سنگی کشیده دیدی؟ لباس پوشیدنش رو دیدی؟ بعد بی پدر و مادرها اصلا شماها بیاین تو همون کردستان ایران، من میخوام ببینم آقا ملت، من دارم سوال میکنم، حزب کومله، حزب دموکرات با این تنه لش و اون یکی ارازل و اوباش، شما چند نفر آدم میتونید تو سنندش بکشین برید تو خیابون؟ بقیه شهرهای کردستان رو ولش کن تو مرکز استان. بابا بندازید نقاب ما هم بفهمیم. به خدا قسم مردم عزیز کرد، نخیر کنم من اینو اصلا دارم هندونه زیر بغلشون میذارم، اصلا مردم عزیزم ولش کن، مردم کردستان به شرافت بشری خشتکی ازتون در بیارن، خشتکی ازتون در بیارن که تا اون طرف صحرای سینا بدوید تو بمیری. هر بار ایران دچار تزلزل شد، هر بار حکومت مرکزی در ایران متزلزل شد، یه حکومت اینطوری مثل قجرها اومد، مثل این ارازل و اوباش اومد، اولین جایی که رفتن سیخ بهش زدن کردستان بود، دومین جا آذربایجان. هیچ غلطی هم نتونستیم بکنید. آستون قاضی محمد بود، اون بیناموس بی پدر و مادر نوکر روسا، آستون اون بود. البته اون هم نوکر روسا بود، هم افتخار نوکر انگلیسا رو داشت میشرف. آستون اون بود. دیدید خود مردم مهاباد چه بلای سرش آوردن؟ دیدید چجوری از معتد آویزونش کردن؟ ها کی رفت تو سوراخ کشیدش آوردش بیرون دادش دست نیروی زمینی ارتش شاهنشاهی ایران؟ کی؟ خود بچهای مهاباد، خود پیشمرگان کرد. برید در به دهونای آشغال مرتشون رو دک و پوز خودتون یارو که باید مصاحبه میکنه خفه بمیرید همتون. کسافتای تنلش اگر اینجوری نشه حمله میکنیم، جنگ داخلی رو میندازین، خفه بمیرید. فلون فلون شده، خیال کردن یه چهار تا تلق و تلوخ رو انداختن سر مرز، کرده ها هستن حمله میکنن، بدجوری میکنن حمله، خفه بمیری. یادتون نره ژاندرمری چه بلای سرتون آورد، خفه بمیرید. فلون فلون شده یه آشغال، کسافت های تروریست نوکر، تمام رهبران به قول خوشون احزاب، خفه بمیرید. چهار تا شلخت دور هم جمع شدید، همشون نوکران، همشون وابسته به روسیان. بارزانی بی پدر و مادر یا تو رخت خواب مسکو بود، بعد میرفت تو رخت خواب اسرائیل، بعد میرفت تو رخت خواب عربستان، بعد میرفت تو رخت خواب صدام، بعد میرفت تو رخت خواب دربار شاهنشاهی، بعد میرفت رخت خواب انگلیس، همش بغل خواب این و اون بود، مثل معصوم قمی و بقیه ارازل و اوباش. خاک بر اون سرتون کن، خاک عالم بر سر اون انسانی که به خاطر چند سباه زندگی بره بشه نوکر، نوکر بیگانه. بدبختا همون بلایی رو که روسیه سر سید جعفر پیشوری آورد سر همتون میاره. یه کامیون خاک برداری سید جعفر پیشوری رو تو باکو با آسفالت یکیش کرد، اوتوش کرد. این میگم چی کسافتا خیال میکنه که شور روسیه و انگلیس و امریکا و اسرائیل و عربستان و فلان و فلان منافع ملی آیندهشون رو با ایران زیر پا میذارن واسه خاطر تو تنلش تریاکی؟ آردشون اون قیافت رو برن. ملت ایران دو تا گزینه داشته، یا باید شاره میگفته یا باید خفه بمیر. خفه بمیر. کسافر همیشه یا بوی چای قاچاق میدن، یا بوی عطر قاچاق میدن، یا بوی عود قاچاق میدن، یا بوی شمع قاچاق میدن، همش بو قاچاق میدن. فلون فلون شده قاچاق فروش، همین هم بچه های مردم بار میزن رو کولشون، قاچاق میبرن اون بار، قاچاق میارن و همه تو قاچاق فروشی. در بداغونه کسافت آشخار. جناب مهندس بریم تو عکس ها 14 تا 18 فلون فلون شده، چه چوسی هم میان جنگ داخلی رو میدوزی، ما قبول نداریم. خفه بمیر، مثل تو قبول نشده باشیم، چه پخی از تو چرت ولی خاره آشغال. خانم آقایون جلسه رو نگاه کنید، برو تو جلسه کمپوزیسیون، همشون نوکر، همه وابسته، دم بده جانم. نگاه کنید خانم آقایون، اون که اونجا وایساده داره چیز میکنه، نطخ میکنه، اون همون مردی که رفیق شخصی چیزه معصوم قمیه، برنارد لویی، اون چیزه تجزیه طلبه. خب حالا ببینید تو جلسه چه ارازل و اوباش حضور دارم. به ترتیب اجرای نقش از سمت چپ علیرضا نوریزاده، همه رو نشون دادم، میتونید عکسو بزرگ کنی خودتون نگاه کنی. علیرضا نوریزاده اون یکیش،
دومیش بغل دست شهریار آهی نشسته. این دوتا کسی که ابی خواننده و فرامرز اصلانی و مهناز افشار رو داره ساپورت میکنه، شهریار آهی. نفر سوم که شال انداخته اون یاری که میگه من چیریکم مخمل باف، گیلیم باف هم نیست مرگ بیناموز. بغل دستش نمیدونم بی پدر و مادر که اسمش یادم رفته، این یکی که نشسته اینجا داره دست میزنه محدی کیه چیز تجزیه طلبه، اینا کمپوزیسیونه. اون یکی هم چیزه، اون آشغاله حسین بور، حسین بور بور رو بابا در بداغون، رفیق جونجونی لگم فروش دوست، لگم فروش بیناموز. چشمت کورشه آشغاله عوضی. خب بله، این عکسو فعلا داشته باشی. بریم تو شماره 15 جناب مهندس. همشون خائن، همشون خائن. این علیرضا نوریزاده سرش میزنی تهش میزنی فقط میره ببینه کجاها بر علی پهلوی هم. خب آقای مهندس کفش این مردکه رو بیاری جلو، لطف و محبت بفرمایید. ملت برید تو نماینده، مثلا تیپ زده میگه مدرنه. آخوندی برو تو تیپ، برو تو تیپ. این مثلا چیزه، نماینده است خیلی بد جوری هم سیاه. یه سیاستمدار اینطوری لباس میبوشه؟ بغل دست یه سیاستمدار وایسه؟ هرچند خیلی هم موده، انگار رفته چیز بی پدر و مادره که بغل دست علازادی او رو خدا تو شو کن بغل دست خدا وایسادی. وگرنه یه چیزی بهت میگفتم که جناب مهندس بعدی لطف مهارت بفهمید قیافه رو نگاه، کسافت آشغال آخونزاده، تنه لشه بی پدر و مادر، کتش نگاه، مردش رو لباس دارم که من از اون کت و پیژامه تو منزل دارم. دریا صفایی، این هم اون نماینده سوئد بود، این نماینده تو بلژیک. شوهرش کیه؟ بشیر بشکه. پشت سرش نگاه کنی، یعنی مثلا اونا نماینده جمهوری اسلامی هست، ببین این چی جیگری داشته رفته تو نمایندگان جمهوری اسلامی. همش فیلمه، همش پدر سوخته بازیه، همش حق بازیه. خورسو این از اون سلطنت طلباست، شاهزادم خیلی دوستش داره. جناب مهندس 17 رو لطف محبت بفرمایید. چون خودشون گیجن خواهم کنم، ما از خودشون گیجی. خب خانم آقایون اینجا رو نگاه کنید. مومنت، این پوریا زراعتیه، هر از چنگای بچه یه تیکه از این میکشم میارم بیرون. باری جلو بچه ها نگاه کنید، خوب گوش کنید، خوب قشنگ توجه کنید، حواستون بدید به من. یک نکته ها بگو، تکلیف سایبریا و ارزشی ها که مشخصه، به به، اما کسانی که خود را طرفدار شاهزاده رضا پهلوی میدونی به او وکالت دادین، تو خاک بر اون سرت با اون سوادت. خب لیاقت نتانیاهو دیگه بغل از دو بشینه. بخش بزرگی تون، بخش بزرگی تان شد، بخش بزرگی تون. پادشاهی خواه هستید، قبل از هر نقد و فلان که مطرح میکنید دو موضوع را در نظر بگیرید، هستید میکنید بگیرید. اما حالا چی رو در نظر بگیری؟ اعتبار سیاسی شاهزاده رضا. آره انگار با بقال داره صحبت میکنه. حال خوب نیست شاهزاده رضا، شاهزاده رضا اعتبار نام پهلوی. بله آره، حالا ما نفهمیدیم چرا اعتبار سیاسی شاهزاده رضا و اعتبار نام پهلوی. یعنی ببین چقدر من باسواد و نی جامعه ایرانی تلپ خرد زمین. اینا ما هرچی دریوری میگم بجا میگم به به سواد، بعدجوری این ازش سواد میباره. حالا مراقب جریانات امنیتی رژیم که به صف مخالفان جمهوری اسلامی رسوخ کرده باشی، کرده باشی. جریانی که در دادن وکالت پیراهن پاره کرد و حالا حرف از عبور از پهلوی میزنه. بخشی از راه حل باشید نه بخشی از مشکل. یعنی فهمیدید؟ یعنی اگر بیاین با این جریان معصوم قومی که رفیقه این بی پدر و مادره مخالفت بکنید، سایبری هستید، ارزشی هستید، ارزشی سایبری میشید. قشنگ فهمیدید؟ فرمودن بله. جناب مهندس لطف و محبت بفرمایید. 18 میرم. آره تو بمیری. کاشتم واسه. آره. ببین گیری کیا افتادیم. خب بعد از نطق اون میرسیم به نطق علی تجزیه. ببینی حالا دقیقا جملات رو گوش کنید. آقای رضا پهلوی زیر چکش و سندان طرفداران تندرو قرار گرفته. کسانی که تا دیروز زمین و زمان را خائن میدانستن
چون به ایشان وکالت ندادن اکنون به وکیل خود حمله میکنن با این بهانه که یک منشور همبستگی نسبتا فراگیر اول ننت را امضا کرده. این منشور در مورد رضایت مخالفان آقای پهلوی هم نیست، یعنی من قبول ندارم، تنها یک گام مثبت و رو به جلو تلقی میشود. نه رو به جلو نیست، رو به یه جای دیگه است که اینو باید در گوش خود تو تهرون بگه این مردش بودی بیا دست در نگاه جناب مهندس. دیدید خانم آقایون حرفا رو دیدی؟ پوریا زراعتی رو دیدید؟ علی تجزیه رو دیدید؟ حرفا توی مسیریه. یعنی اگر کسی مخالف این جریان باشه که اینایی که میان ادعا میکنن، اصلا این رو علی تجزیه الان مستقیم داره به من میگه که می اومدید و اوه وکالت بدین فلان بدین اوه این فلان اینا اوه شاهنشاه. حالا یعنی اگر مخالفت بکنید نگاه کن، پس شما الکی میگین طرفدار یه عده از جوونا، خب جوونن دیگه نمیدونن جا میزن که امو رضا آخه خب پای شاهزاده، اصلا کارتون به اعلی حضرت نباشه. آقا به مسئولیت من، اگه منو قبول داری به مسئولیت من کاری به کار اعلی حضرت نداشته باشی، پاره پوره بکنی این منشور پنشور مردشور چیه پارش کنه بریزنش بیرون، چپ و راستشون کنی. یک خیانت بزرگ، یک حمله بزرگ به مشروطیت داره میشه. این یک چاه بزرگی است که درست کردن جلوی پای میهن پرستان، پای علازاد هم کشیدن وسط. روی این موضوع 2 ساله داره کار میشه که چی بشه؟ که علازاد تخریب کنن. اروای ننتون این مرد ما رو زیر مشت و لگد هم بگیره دستشو میبوسیم فقط بهش میگه علازاد شما تشریف برین کنار، ما سنگو میندازیم خدای نکرده به شما صحبت نکنه شما تشریف برین کنار، علازاد شما تو شأنتون نیست تشریف برین کنار، تشریف برین کنار علازاد، بقیه‌اش با ما باشه تا شب. جناب مهندس بریم توی 19. دیدی همه رو دیدی؟ دونه دونه من امشب واسهتون سرجم از هر کدوم از یک کاسه براتون آورم، کاسه نظری بخونه حال کنید. گوش کنید به بیت اللهی، این خلبان خیلی بدجوری خلبان حزب مسروقه. یادتون میاد اولیا از شهبانو فرای پهلوی فرمودن بله ایران شاهنشاهی میشه و پسرم هم میاد و فلان و همتون یهو چه امیدی گرفتین؟ آقایونی که ببخشید گفتم آقایونی، اراذل و اوباشی که ادعا میکنن میگن ما مشروطه و فلان و بیسار اینا، آقا حتی اگه مخالف با پادشاه باشی مخالف با شهبانو هم باشی اینطور نباید عنوان کنی، دروغ میگن، به شرافت بشری سوگن همشون دروغ میگن، به روح مادر پدرم دروغ میگن، به شرافت بشری هیچ کدومشون مشروطه خواه نیستن، به شرفم به ناموسم اگه یک کدوم از اینا دوست پهلوی باشن. ببینید من با چه قدرتی بهتون میگم. جناب مهندس شماره 19 رو لطفا باید بفرمایید، آرشیو رضا احمدی رو دست کم نگیرید، توپ به توپ. خبر به نظر من با روحیه که از مثلا چه نوشته ها دارم تو گفتار ها دارم چنین چیزی بعیده به طور کلی چنین گفته بایید اصل مصاحبه یا با انگلیسی بوده یا با فرانسه در جمعه، چون ایشون ایتالیایی نمیدونن به ایتالیایی هم صحبت نمی کنن. این مصاحبه فکر کنم در قاهره انجام شده بوده و حالا اگر صحبت جور دیگری بوده اون روزنامه جور دیگری در واقع برداشته تعبیر کرده، من به نظرم کار روزنامه‌نگاری اینجوری هست در اروپا، بعضی از مجالات یا روزنامه هستن که در واقع جنجالی هم و مثلا در اسپانیا یا جاهای دیگه هستن از این مجالات. به این سالی که شده بوده در واقع در کشورش بوده که آنه دفتون برای تیشرز بوده شده بوده برفم سهر ایرانی من درم برای کشورم تایی میشنم و آرزو دارم یک روزم به ایران بازگردم. این گفته بود که حالا ایشون در گذشته شهبانوی ایران بودن و این چیزا رو اون تعبیر خود در واقع به نظر من نویسنده بوده، چون چنین چیزی صحت نداره چنین گفتاری، چرا شخصیتی که همیشه در مصاحبه‌هاشون صحبت‌هاشون گفتن حاکمیت از آن ملت تصمیم گیرنده هستن، حالا چه پادشاهی بخوان در آینده یا جمهوری بخوان قرار اون چیه مسئله دموکراتیکه و مسئله حاکمیت مردم هست، همیشه این صحبت کردن. من بعید نمیدونم که از این مسئله خارج شده باشن، ولی همونطور که جناب آقای گفتن امیدوارم که این مسئله رو روشن‌تر بکنن، اطلاعیه بدن، حالا چه رفتر خود شاهزاده چه رفتر خود شهبانو گرامی این موضوع رو در واقع بهش پایان بدن. این در سر کنه برحال من از نظر خودم دارم میگم به عنوان سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. عرض کنم آقای سیامک یزدانی عزیز ما هم لطف محبت کردم $500، یک جهان سپاس از شما جناب سیامک یزدانی عزیز، همراه و همرزم عزیز ما همیشه در ایران آریای، خیلی ازتون سپاسگزارم سیامک یزدانی عزیز.
دیدی خانم آقایون، پدر من، پدرم یه خلافی میکنه، منم میدونم خلافه ها، یه کار بدی کرده، حالا تو هر اسمی خواه روش بذار، من باید برم تو خانواده، یعنی پیش مامان بزرگ، بابا بزرگ، دایی، عمو، خاله، شوهر خاله، شوهر عمه، برم پیش همه جار بزنم، ایها الناس، خاله، مامان بزرگ، بابا بزرگ، آقا بزرگ، پدر من مثلا فلان کارو کرد. این کار درسته به نظر شما؟ مسلما نه. خیلی خوب. رضا پهلوی وارث تاج و تخت، همسر ایشون، فرزندان ایشون، خواهر و برادر ایشون، مادر ایشون، پدر ایشون، پدر بزرگ ایشون، مجموعاً خاندان جلیل سلطنت. حالا من با خاله، دایی، عمو، عمه، من با اونا کاری ندارم، من فعلا خانواده درجه یک رو میگم. پدر یعنی پادشاه، مادر ملکه، فرزند ولیعه، فرزندای بعدی والا حضرت ها، شاه تو و فلان، اینا رو من کار دارم. یه کار اشتباهی کردن، ما باید بریم به عنوان مشروط خاص جار بزنیم؟ ها؟ نه آقا. خیلی خوب، چتون شده؟ چه ککی افتاده تو تمونتون که اولیا حضرت شهبانو فرای پهلوی در مصر فرمودن انسان احساسشو بیان کرده؟ اولیا حضرت احساسشون بیان کردن دیگه، خطا کردن، یا آدم که نباشتن، که دوزی نگردن، که فرمودن، ازشون سوال شده، ایشون هم اون جوی که دیدن، آقا شوخی نیست. ملت گوش کنی، 43 سال، نه 43 سال، نه 43 ماه، نه 43 هفته، نه 43 روز، 43 دقیقه، 43 ساعت هم نه، 43 دقیقه. شما یه جا نشستی 43 دقیقه یک توی جمعی فقط دارن بهت فوش میدن، با سنگ میزننه، توفت میندازن، تهمت بهت میزنن، تو هم هیچ وسیله دفاعی نداری، فقط نشستی 43 دقیقه، 43 دقیقه نشستی داری فوش میخوری، چه حالی به دست میده؟ ها؟ این خانواده 43 ساله ببینی چی شنیده. شاه خائن، دوز، مأمور، شکنجه، ساواک، آدمکش، دزدی، خیانت. این راجب اون، حالا بیاین هی بازترش بکنین. بردن، خوردن، غیرت ندارن، منتظرن آمریکا ببره، پول مامانش میده، این هی فقط دارن بهشون تهمت میزنن. چرا جبهه ضد ملی سه مسئله رو، حواستون رو هم تو به من بدین، سه مسئله رو همیشه جلوی خاندان پهلوی گذاشتن بالای نیم قرنه. خب چی دارم میگم؟ 50 سال پهلوی رو، 40 سال هم الان نزدیک 100 ساله، 40 تا، سه تا مسئله رو گذاشتن جلوی خانواده. خوب گوش کنی. یک، پهلوی کودتای ننگین و کودتای آیرون ساید. یعنی معنی چیه؟ یعنی رضا شاه بزرگ و آریامهر بزرگ، حکومت پهلوی غیر قانونیه. رضا شاه رو آیرون ساید انگلیسی با کودتا آورده سر کار، بعدش محمد رضا شاه رو هم با کودتای ننگین 28 مرداد حکومت ملی مصدق، تو بمیری. این یه چیزی، یعنی ریشه رو زدن که رژیم پهلوی، حکومت پهلوی غیر قانونیه. اینو داشته باشی. تهمت دوم، بعد همه تو این تهمت مشترکن، یعنی این حرف از دهان سازمان تروریستی مجاهدین، توده‌ای های همیشه خائن، چپ وابسته، مصدقی های ایران برباده، کمونیست های جهان بدن و سایر اراذل اوباش و آخوندا، مرتجعین سرخ و سیاه، همونایی که خارمادر ایران آوردن جلو چشاشون، چشامون، و خارمادر خب ملت ایران رو، خب آتیشمون زدن، آیندمون رو سوزوندن، تموممون کردن. مومن. تهمت دوم چی بوده؟ جشن‌های 2500 سال شاهنشاهی در مورد هزینه‌اش، هزینه‌های سرسام‌آور، بدجوری آورد سرسام. 2 میلیون دلار خرج جشن‌ها بوده، عین 2 میلیون دلارش رو بازاریا و انسان‌هایی که متمول بودن، پولدار بودن، کمک کردن که این جشن‌ها برگزار بشه. همون آدمایی که کمک کردن به این جشن‌ها، رفتن یکیشون، فقط یکیشون رو بهتون بگم، یه قرارداد بست با هلند برای پنیر نزدیک به 100,000-150,000 دلار کمک کرده بود، واسه جیبش پول داده بود، بالای 7-8 میلیون دلار پول در آورد. یعنی خیلی نکنیم پولاشون رو دور ریختن و گفتن نه علازد ما شما پول میدیم و شما برو خرج مثلا عتیق نوازی بکن. قرارداد بستن.
دهشه ای از صندوق اون مملکت خرج جشن 2500 ساله نشد. اونتا شاه آدم با آبرویی بود، نمی اومد با مش بزنه تو دک و پوزه اراذل و باشته بی شرف. چرا انقدر به من و خانوادم تهمت میزنی؟ من دست کردم تو صندوق دولت پول در آوردم، من اومدم، من پدر خانواده اومدم جیب بچه‌هامو زدم؟ یعنی پدر من بره سر کیف مادر من، از کیف مادر من پول بدزده، بره سر جیب من، از جیب من پول بدزده، پدری که نوناور خونه است؟ این اتهام دومه که به رژیم پهلوی زدم، به دولت شاهنشاهی. یکی اینکه تو غیر قانونی هستی، یکی خرجای سرسام آور. اتهام سومشون این بود که ملت ایران در حدی نبود که این همه مثلا دیگه نمیتونن زیرش بزن دیگه، بیاد چی بگه؟ بگه مثلا رضا شاه و محمد رضا شاه پهلوی مرتجع بودن؟ نمیتونن بگن. قطار آورده، هواپیما آورده، ماشین آورده، بیمارستان آورده، آب تصفیه آورده، رادیو آورده، تلویزیون، فقط هی داره پیشرفت میاره تو مملکت، پالایشگاه نفت آورده، اعتبار بین‌المللی آورده، ارز ایرانو به اون مرحله برسون که دلار بکنه 6 تا 8 هزار. خب اینا نمیتونن زیرش بزنن. چیکار میکنن؟ ملت میزنن جونش، جون پادشاه. این ملت چون آمادگی این همه چیزو نداش، پیشرفت، از کلمه پیشرفت هم استفاده نمیکنه، آمادگی نداش این ملت که یک مرتبه وارد جریان‌های صنعتی بشه، یعنی یه جوری میخوان ماسمالیش بکنن. خب و این بزرگترین اشتباه شاه بود. نه اشتباهی نبود. چه اشتباهی بود؟ محمد رضا شاه پهلوی خدایگان و رضا شاه بزرگ خدایگان، هدفشون این بود که بلافاصله ایران رو با یک جهش، بله ما خیلی عقب افتاده بودیم، ما الان نمیتونیم بریم ایران بگیم که آبو بذاریم رو شمع چوس و چوس و چوس تا آب گرم بشه، باید شعله طوری باشه که این آبی که قراره تو 5 دقیقه به 100 درجه برسه، باید تو 2 ثانیه به 100 درجه برسه. آقا ما عقبیم از ترکیه، مگه کورید؟ برو ببین ترکیه، برو ببین امارات، برو ببین اون یارو عربستان، ببین کشورهای بغلی ما به کجا رسیدن. ما همین الان بریم ایران باید با چنان سرعت نور حرکت بکنیم که در عرض 10 سال 50 سال جهش داشته باشیم. به جهنم داره، به اسفر و سافرین که ملت نمیفهمه، به درک که ملت نمیکشه، به زیر پای بابام که نمیفهمید. خب نفهمید، سری دانشگاه ها باید درست بشه، بیمارستان درست بشه، جاده درست بشه، اون تهران باید از اون کثافتکاری در بیاد، مملکت باید بسازی، 24 ساعت باید کار کنیم تو مملکت، هر کم قرضت بزن دک و پوزش و دندونش بشه تو حلقش. آخه ترافیک اینطوری شده خفه بمیره، همون تو همون ماشین خفش کنید بی ناموس بی شرفو. خب گوش کنید بهتون چی میگم. بی پدر و مادر و شاه و رضا شاه بزرگ و آریامهر بزرگ مملکت رو میخواستن در یک جهش 30 ساله برسونن به جایی که حالا بگن خب حالا ما فعلا بیمارستان داریم، قطار داریم، یه جامعه باسوادی تقریبا داری که 40-50% میتونن بخونن بنویسن، ملت دیگه نمیره بچسبه به امام رضا و امام حسن و امامی فشکل مشکلا، ملت دیگه الان میره کاباره، میره دیسکو، میره میرقصه، بابا یه ملت شاد بشن، همش نشسته زهر ما زهر نبود، یه ذره ملت شاد بشن، شهرها رو تردمیز بکنیم، بابا آبرمون رفته تو دنیا، 1400 سال فقط بر بیابون شده مملکت. بنابراین این اراذل اوباش، این لای و لجن های اجتماع، این اتهامات رو به شاه مملکت میزنم. طبیعی هم هست، دشمنم. آیا من باید برم زیر علم اینا سینه بزنم؟ میگم راست هم میگن هستن، مشروط خواهی گیج بی شعور سلطنت طلبای نفهم هستن. بله خب شاه اشتباهش این بود، خیلی بد جوری داشت میتاخت. خب بی شعور وقتی یه حرف دهن در میاد، برو اینو مزه مزه کن، بعد زیر زیادی بزن که گزن ندی به دست دشمن. خب تو نمیفهمی، شاه مقصر بوده که بیشتر از شماها میفهمیده. خود کسی که میفهمه باید بشه شاه. پس من نفهم برم بشم شاه؟ پس لگن فروش دزد میناموس بره بشه شاه؟ خب معلومه یه شخصی به اسم رضا پهلوی وارث تاج و تخت باید بشه شاه. کی باید بره بشه الان مملکت بسازه؟ کی باید مملکت بسازه؟ یا آدمی که ذریب هوشی بالایی داشته باشه، مثلا کی؟ مثلا این قورباغه خشکی که میره میشه لگن فروش دزد، مردی که یه احمق میگه من وکیلم تو کانادا، بعد بی شعور بابا سرمو کجا بکوبم؟ بی شعور همین قورباغه خشکی هست، کسافت تنلش آشغال، مردی که یه بیشعور نفهم فرق ناسیونالیسم و ناسیونالیست رو نمیفهمه. بیشعور نفهم. ناسیونالیسم به آدمی میگن که میهن پرسته، ناسیونالیست یک حرکته، یک جنبشه، یک جریانه. من نگاه به کی دارم میگم؟ شنبه که یه خاک بر اون سر بی سواد الاغتون کنم، حیف الاغ. بعد نشسته اونجا جوادی هم نشسته وسط، مرد شور اون قیافه همه تونو بره، اینجوری هم نشسته کت و شلوار هم 6 شماره بهش گشاد شده، مردی که با اون دک و پوزش که انگار 4 تا کامیون پهنبرداری از رو لب و لوچه این رد شدن. من البته تصور و خفه بمیر، میخوام 70 سال سیاه تصور نکنیم مردش رو فکده ببرم.
این راکی مانانوف گردن کلوف شده مردی که با اون قیافهش این شعور. خب همینا میرن میشینن جلو دوربین که میان میشینن مسخره رو میکنن، میگن اینا سلطنت طلبا، اینا فقط بی پدر و مادر منتظر اعلیحضرت یه کاری بکنه، اینا واسه یه چیزی بیاد مستمسکی بیاد تو دستشون بیان شخص پادشاه رو بزنن، اما مؤدبانه. بله در این منشور نامی از ایران نیست، نامی از پرچم نیست، اصلا بی شعور نفهم دوزاری. کسی از تو پرسیده که خر علی آقا کجا خوابیده که خودت انداختی وسط مثل نخود آش؟ بی پدر و مادر رو خوب کاری کرده اعلیحضرت. اعلیحضرت دستت درد نکنه. دستت درد نکنه ای والله، خوب داستانی درست کردی، دمت گرم. آخرین دشمنا رو از سوراخ کشیدی بیرون. آخرین کسانی که مشخص شد کیا عاشق پهلوی ان، کیا میان پرستن، دمت گرم اعلیحضرت، ای والله داری. دمت گرم. خب ملت ایران، بنابراین اینا که حالا به خودشون میگن مشروطه چی، حالا اولیا حضرت اومده اتای دلش احساساتشو بیان فرمودن ایشون که بله من بله دوست دارم سلطنت به ایران برگرده، منم برم ایران. خب من خونه ای ندارم. راست میگه اولیا حضرت، خونه نداره تو ایران، خونش کاخه دیگه. الان اولیا حضرت بیاد ایران باید بره کجا بره زندگی کنه؟ کجا بره؟ بره مثلا تو قار زندگی کنه؟ بره سر قله؟ آها تشریف بره منصب؟ این چرت پرتا رو نگی، ما داریم واقعیت داریم میگیم. الان خانواده پهلوی برمیگره ایران، کجا باید بره زندگی کنه؟ نه کجا باید بره زندگی کنه؟ بعد چادر بزنه تو میدون 24 اسفند؟ بابا خونه دارن، زندگی دارن، خونه داره، کاخ نیاوران، کاخ سعدآباد، تموم شده داره. خونه چه؟ خونه که قصبش کردی بی پدر و مادرها. خب بعد اولیا حضرت تشریف میارن و این مسائل رو با تمام وجودشون بیان میکنن که خب منم برم برهاتی، من جایی که ندارم، بعد برم تو کاخ نیاوران، کاخ سعدآباد دیگه. خب بله پسر من میشه شاه فلان اینا. ای بعد به خودتو میگی مشروطه چی؟ بعد میگی نه دفتر باید چیز بکنه، تکذیب بکنه، این اگه این حرفا رو بزنید اتحاد به هم میخوره. کدوم اتحاد؟ اتحادی که پول و مایتیلش از اورشلیم میرسه. چرا؟ چون اورشلیم میاد به خدا اگه بهتون دروغ بگم، میان به اینا میگن مایتیله بهتون میدیم به اسم مشروطه چی، بیاین اونجا چیکار کنید؟ فقط سنگ بزنید لای چرخ مبارزه، یارو چوب بکن لای چرخ مبارزه. شما هم نشستیم که آخه مشروطه چی هن دیگه، هر از چنگایی هم هر جم علازت تشریف میاره اون تن لشهی پشت سر علازت میگه آه نگاه کن همش پشت سر ایشونه، هر جا ایشون تشریف میارن اونم تو جلساتش هست. بابا این مرد گرفتاره. آقا در طول این سالها عکس یه میهن پرست، بابا احسب اللازمین الیترکو الملت، بابا عرب شدم از دست شما ها. عکس یه میهن پرست رو به من نشون بدین در طول این سالها، همه سالها رو بخوره تو سر من. این از بعد از شورای ملی، آقا از بعد شورای ملی، من 5 سال اینجا تو ایران آریایی هم، 3-4 سال هم قبلش بگو، بله بگو 7-8 سال، من بیشتر نمیگیم. تو 7-8 سال عکس یه میهن پرست رو به من بگید بغل سر اعلیحضرت. کی؟ نادر صدیقی؟ که یه عده تازه زیر علمش هم سینه میزنن که میشینه میگه مشروط این طرفدارای شاهزاده فخاش، فخاش جد و آبادته، مگه چهارم بیان فوش خار مادر بدن دوتا جاوید شاه بگن، مگه میشه طرفدار شاهزاده؟ چرا حرف دهنتو نمیفهمی؟ آها بیا نادر صدیقی کل نکنی ها، بعد میام میگم که واسه کیا مقاله مینوشتی ها، بکش اینا خود از این بازی. من مثل این اون نیستم بشینم مجلستو بگم ها، حواستو جفت و جور کن، خیلی بدجوری پاتو داری تو کفشو میکنی، به شرفم قسم قلم قاطو میشکنم ها، حواست جفت و جور کن، خیال نکنی چهار تا این ور اونور رفتی زر زیادی زدی ها. ما زدیم به سیم آخر، ما نسل شما ها نیستیم چابلوس مال شارو بخونیم به خارج از کشور بریم 30 سال از همون خبری نشه، حالا که بوی کباب میاد دوباره بیافتیم وسط مثل تقی‌زاده. خب ملت ایران خوب توجه بکنید، قشنگ حواستون بدید به من، اصلا با اعلیحضرت هیچ کارتون نباشه. این مرد هیچ کس دور و برش نیست، هر کس دور و بر این مرد اومد یا خواستن بتیغنش یا ازش کاغذ بگیرن، ما بیام بشم اونجا وزیر دربار، بیام اونجا بشم فرمانده فلان، همه دنبال پست و مقامم. به شرفم خود ایشونم میدونه، به شرافت بشری سوگن، این مرد دقیقاً میدونه کی طرفدار واقعیشه، کی داره ازش میخواد حکم نخست وزیری بگیره، حکم ریاست مجلس بگیره، حکم نماینده مجلس بگیره. به شرفم قسم این مرد دستش تناست، تک و تناست. به خدای ایران قسم از رضا پهلوی وارث تاج و تخت مظلومتر تاریخ به تاریخ نیاورده، من نمیاره. به خدا نگاه نکنید اینطوری میان مجبور اونطوری مثل هنر پیشه بیاد اونجوری خودشو نشون بده. خب اگه بخواد نشون بده که واقعا تو دلش چیه که همه ما میبریم،
مجبور خوش و سر و حال و شلاقی نشون بده. به خدا قسم دلش خونه از دست اطرافیانش. ببینید من اگه اینا رو ندونم، من دارم جلو دوربین در حضور یه عده‌ای دارم حرف میزنم، هزار نفر داره میبینه، صد هزار نفر میبینه، 5 میلیون میبینه، این حرفا میمونه، این حرفایی که من دارم اینجا میزنم تاوان داره این حرفا. یه روزی باید پاسخگوی این حرفا باشم، میگم تو از کجا اینا رو میدونستی؟ چرا میومدی چرت و پرت میگفتی؟ ببین من عاقبتو کجا رو دارم در نظر میگیرم؟ به خدا این مرد تنهاست، به خدا این مرد هیچ کس نداره. به شرافت بشری سوگن، هر کس اومد گفت مشاور پشاور، همه یا خواستن جیبشه بزنن، یا خواستن قندون خونشو بدوزن، یا ازش سند و مدرک بگیرن، یا بیان تعریف بکنن بگن اونجا اینجوری گفته، اینجا اینجوری داشت شنا میکرد، کباب باد میزد. همشون خائنن، همشون مزدورن، همشون بیشرف و بیناموسن. همین بلا رو سر پدرش آوردن، همین بلا رو سر پدر بزرگش آوردن. آقا پدر بزرگش رضا شاه بزرگ یه ملت رو از کثافت، اصلا ملت نبود، امت هم نبودیم ما، از کثافت یه ملت رو کشید آورد به کجا رسون. همونو مردم میگفتن آقا برید جیبش رو نگاه کنید ببینید جواهرات رو داره میدزده میبره، امثال علی دشتی و فلان و بیساره اینا. پدرش رو با چشم گردون از مملکت بیرون کردن. به پدرش هم گفتن یا باید بمونی جنگ داخلی ملتتو بکشی که اسمش بد بشه، بگن شاه بخاطر تاج و تخت 1300 هزار نفر تو تهران و اینور اونور کش، یا اینکه سوار هواپیما میشی بری کنم. من کسی نمیکشم، سوار هواپیما میشم میرم. بعد همین بعد 40 سال بچه میاد تو خیابون میگه رضا شاه روحت، صدای دخترها رو شنیدی دیگه، آریا مهر روحت شاه، از خودش اسم به جا گذاشت. خانواده پهلوی ایران پرست، خانواده پهلوی ناسیونالیست، خانواده پهلوی میهن پرستن. اینا ناسیونالیست رو برای ایرانی آوردن. اینا اومدن به ما معنای ناسیونالیست، معنای میهن پرستی، معنای عشق به ایران رو به ما فهموندن. و یه مش خائن خبیث بی پدر و مادر هی نشستن ریک چیدن و چرت و پرت گفتن. ملت مرده و زنده دشمنان پهلوی رو ببینید جلوی چشاشون. ملت هر کس به خانواده پهلوی حرف زد، اینو بهتون میگم قشنگ گوش کنید. قشنگ گوش کنید. هر کس پدرت بود، مادرت بود، زنت بود، بچت بود، رفیقت بود، هر کی بود، عزیزترین عزیزت، به خانواده پهلوی توهین کرد، به اسم انتقاد پاش گذاشت جلو، قلم باهاشو بشکنی. اینو بهتون میگم، پهلوی پدر ماست، پهلوی مادر ماست، پهلوی عزیز ماست، پهلوی شرف ماست، پهلوی ناموس ماست. نذارید ناموستون رو هپولی کنن. بفهمید بهتون چی میگم. به رضا پهلوی رو داری میبینی، بدون ناموستو داری میبینی، بدون مادرت میبینی، زنت میبینی، خواهرت میبینی، دخترت میبینی. همون چیزی که در بین ما مردای ایرانی معروفه به ناموس. ناموس ماست رضا پهلوی وارث داج و تخت. ناموس ماست. نذارید ناموستون رو هپولی کنن چند تا چلغوزه بی پدر و مادر آشغال، ولو به اسم دروغین مشروطه چی. اینا مشروطه خانیسه، اینا مسروقن. این حزب مسروقه است، نه حزب مشروطه. هیچ پخی هم نیستن. به شرف هم قسم یکیشون چیگر بکنه با بزن تو ایران. مرده و زنده شون بچهای تهران، بچهای ایران میرن جلو چشاشون. حالا شما نگاه کن. جناب مهندس کجا بودیم؟ آها اینا تموم شد، بذار یه ذره بخندیم. خسته شدیم. نگاه کن تو رو خدا. روانی شماره 1 رو بهتون معرفی میکنه. میگه من به نام شاه عباس سلجوقی. شاه عباس سلجوقی؟ لابد منم شاه رضا قاجار نادر افشار زندیه. تو بمیری. جناب مهندس شماره 20 رو لطف موعد بفرمایید. خدا شفا بده ایشالله. حامی مردم قهرمان ایران زمین، من شاه عباس شاه شاهان امپراتور ایران زمین، آخرین دازوانده سلجوقیان در ایران، از ترک تباران و از ترک زبانان ایران باشم. ای مردم، به گفته های دانشمندان همچون حافظ، سعدی، مولانا، عطار نیشابوری، خیام نیشابوری، شهریار بزرگ، این دانشمند و ترک تبار، نظامی گنجوی، خانوم پروین اعتصامی، افلاطون، سقراط گوش کنید و این زندگی کوتاه را نهی. ای مردم، هیچ چیز نیست، نه حلالی و نه حرامی. سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. چند تا از هممیهنان همین الان تماس گرفتن با جناب مهندس از ایران، تشکر کردن از برنامه من
و گفتن که منتظر تشریف فرمایی اعلیحضرت هستیم. دمتون گرم، دم تمام بچه های ایران آریایی گرم، درود به شرف تمام بچه های ایران آریایی. ما بچه های ایران آریایی باید یاد بگیریم پشت هم بایستیم که هستیم، که هستیم، هممون هم دیگر رو دوست داریم، هیچ کس هم نمیذاریم بینمون اختلاف بندازه. همه بچه های ایران آریایی دارن انجام وظیفه میکنن، همشون دارن به نحو احسن انجام وظیفه میکنن. سرکار بانو مرجانه روحانی با همکارشون که برنامه هایی که ارائه میدن خیلی هم بیننده دارن، خدا شاهده، چون سبک برنامهشون یه سبک دیگه ایه که طرفداران خودشونو دارن. بانو اصلانی، بانو حاله، بانو مهران ملکی، آقای وطنخواه، آقای رضایی، آقای رهنوردی، همه خانم آقایون، روان شاد، پهلوان عزیز، روان شاد، روان شاد، کاش مونده بود ایران دیده بود. همه دم همه بچه ها گرم، دم آقای سیاوشمون گرم، دم بانو مهناز گرم، دم تمام بچه های ایران آریایی گرم، همه شون دارن انجام وظیفه میکنن. باریکلا با دکتر ایرج ربیعی، این سام فیروزی رو که آورده، پسر بسیار بسیار شریف، میهن پرست و کارش هم داره تمیز انجام میده. درود به شرف همه بچه های میهن پرست. خیلی هم ممنونم از ایران زنگ میزنید با این هزینه و احضار لطف موبت میکنید، خیلی ممنونم. همین تشویق های شما مارم به هر حال گرم میکنه، خیلی هم ازتون ممنونم. زو آقای آرش میهن پرست از آلمان، بچه محل ما هم، $300. آرش جان دست گل درد نکنه، خیلی ازت سپاسگزارم آرش عزیز. مرد که روانی رو دیدید؟ مردی که شاه جنگلی دیده بودی؟ مردی که رفته تو جنگل روزنامه گرفته دستش میگه من چی هم؟ شاه عباس سلجوقی هم. شاه عباس سلجوقی؟ اینه دیگه کجای ننت در آوردی؟ حالا یه آس میخوام واسه تون رو کنم، دم بده جانم، دم بده بدسنه بابک میرزا، جانمی جان. جناب مهندس بریم تو 21 ببین چی میخوام بهتون حال بدم، دم بده جانم. با سلام و درود، من بابک میرزا قاجار هستم. سپاس از شما جناب مهندس سیاوش ایرانی. دیدید؟ ملاحظه فرمودید؟ بابک قاجار هستم، خیلی بجوریم. اصلا بی پدر و مادر، اسامی قاجار بابک و کوروش و داریوش و اینا بوده؟ شما یا آقا محمد خان اخته بودید، یا مزخرف الدین بودید، یا ممدلی بودی، یا احمد ولگرد بودی، یا اون ناصر درب داغون بودی؟ چرا آخه بی پدر و مادر باعث میشی؟ من اومدم اینجا یه بار یه قلقلکت دادم، مثل که تن بدنت میخاره، اگه میخاری قشنگ بگو. من اصلا اومدم اینجا شماها رو وضعیت خارشتون رو درست کنم. دیدی لگن فروش دوزو چجوری خاروندمش؟
دیگه خارشه گرفته بدبخت. میخوری ادامه بده، هرچی ادامه بدی ما بیشتر میایم جلو. بذارین اسامی رو بگم تا حالا به خدمتت برسم. عرض کنم حضور شما بانو مهتاب عزیز، با تبریک سال نو پیشگاه پادشاه ایران و ملت ایران و با آرزوی اینکه امسال علازت بیان و پادشاهی رو آغاز کنن. بانو مهتاب $230 دست گل درد نکنه. بانو مهتاب عزیز ما، سرکار بانو سیمین از شیکاگو هم لطف محبت کردن $1,500. سرکار بانو سیمین از شیکاگو $1,500، سپاس از شما. فرمودن $500 برای برنامه دیروز آقای آریان، دستتون درد نکنه. $500 هم برای برنامه امروز من، بازم دستتون درد نکنه. $500 هم برای تمام بچه های ایران آریایی، دست گلتون هم درد نکنه. خیلی ازتون سپاسگزارم. بانو سیمین از شیکاگو و همه برای بچه ها، دستتون درد نکنه بچه ها. آقای مهندس لطف کنه اون عکس رو نشون بدید، 22 رو. خب حالا یه دقیقه نگاه کنه، یه پارتم با این حال کنیم ببینیم این آدم میشی یا نه. حالا که آدم نمیشی خودم آدمت میکنم. خب خانم آقایون، این میگه من بابک میرزام دیگه، درسته؟ خیلی خب، ما هم میخوام واسه سلسله درست کنیم، چون بچه پررویی ما هم به خدمتت میرسیم. این سلسله شامپانزه و سلطنه رو میخواد راه بندازه. قیافه ها رو هم که دیدی، دروغم نمیگم. حالا ببینیم تو این شامپانزه و سلطنه کیا هستن. دلغک الممالک که خودشه، بابک میرزا دلغک مردی که، گوریل الوحشت که زن بابک میرزا، زنه رو دید اینطور از تپاس تو ماشین داشت میومد بیرون. این گوریل الوحشت نیست خدا که، این میخواد بشه ملکه؟ مردشور اون قیافت ببرن. دوتا خربوزه بالا داشت، سده نونه پایین داشت، بیپدر مادم ازی که از باغ میومده بود. انتر الدوله هم که حتما ولیعهد السلطنتشه، پسره رو دیدین؟ من سن و سال این بودم دیوار مثل مارمولک میرفتم بالا، قیافه پسره رو دیدین؟ جفت جفت داشت بچه میره، مثل که داشت سیخ سنگی میکشی. انتر الدوله. منتر الملوک هم که اون دختره بود، بدبخت بیچاره، مادر مرده، قیافه رو دیدین؟ کدوم مردیه که به اینه بگیره بیچاره؟ میمونه سر دست؟ نه بابا، اگه مون سر دستتون به لگن فروش دوز بگیرین، این وارد چیز جنسمنس خوب قالب میکنه. حالا اسامی دربار هم نگاه کنید، اینا که تو دربارشن، یکی ننه مریمه، چون اینم ازدانلو قجر دیگه، که معروف به طلاق الملک، طلاق الممالک. طلاق الممالک این ننه مریم عادت داره دیگه، تو هر مملکتی یه طلاق حال داده جم شما. نفر دوم معصوم قومیه که اینم طویلت دائمه، این دائما تو طویله است. معصوم قومی. نفر سوم که حامد کیسه کشه، که اینم معروف به پشکل و دوله است، قیافش عین پشکل اون مرد که. بعد میشه نازنین بنیادی که اینم کودل دوله است، عین کود وارفته، فلون فلون شده. اون یکم که چیز شیفته فرهانی، همون چیز شیفته فرهانی که اونم پهن الملکه، اونم سمبل نماد سلطنتشون. این شما، این هم از شما. حالا اگه خواستی بازم مانوف بیاید خبر بده از قبل، دست دنگا جان مهندس، خبر بده از قبل تا وزرای بعدیت هم درست کنیم، وزیر امور خارجه، وزیر دربار، وزیر کشور، وزیر مزیر رو ادال بدیم تو امیری. آره الوان، نه نه، کسی هم اگه میخواد شاهی ماهی چیز میزید دارید، چیزی دارید، خودتون نمیتون نگردنین تو جنگلی منگلی جایی میری فیلم بگیرین بدین به ما. هولم نکن، هول براتون نداره، ما پخش میکنیم. من دست به پخشم گوده گوده همه دونه کفن کردم تو امیری. میدونی که من خرم مردم افته میکشم میگه، من که قیافه رو دیدید زو. یه چیزی هم بچه ها برای من فرستادن، خستم اون کرده، خدا بگم چکارتون نکنه. چرا مهندس 23 رو لطف کنید؟ آقای مهندس لطف و محبت بفرمید وقتی 23 رو نشون میدید صدای منم باز بذارید، ممنونتونم. من باید توضیح بدم. صدای من بازه دیگه جناب مهندس، سپاس. خانم آقایون اینجا رو نگاه کنید، این اعلیحضرتی که تشریف آوردن و با بازیکنان تیم ملی دارن دست میده. خب یه نفر ورداشته مخصوصا قرمز هم نوشته که یعنی کار بچه های پرسپولیسه. آزاده مثل ناصرخان حجازی برای شاه هم سرخم نکرد، دروغ میگن. اونی که با دست داره نشون میده اون بالا که سرخم به قول معروف نمیکنه، دست نمی دست عرض نمیبوسه، بی شعور، اون ناصرخان حجازی نیست، اون بهرام مودته. اونی که الان دولا شد بوسید، غلام حسین مظلومی، دومین نفر، سومین نفر یا منصور رشیدی یا غفور جهانی، چهارمین نفر علی جباری، پنجمین نفر کارو حقوردیانه، ششمین نفر هم نمیدونم، یا علی پروین به احتمال خیلی قوی. آقای مهندس میشه لطف کنید یه بار دیگه، امکانش هست یه بار دیگه لطف کنید؟ دستون درد نکن.
متشکرم. نگاه کنی خانم آقایونی که نشون میده، نگاه کنی اون بهرام مودته که الان مجاهد شده در شهر بنا آلمانه، 99 هم نداره، من از آرایش موهاشون، از من تک به تکشون میشناسم. اون دومی که دولاشو دستبوسی زنده، یا غلام حسین مظلومی، منصور رشیدی به احتمال خیلی قوی، یا غفور جهانی، علی جباری خدا نگرش داره، و آقای کارو اقبلدیان. در ضمن این جام جهانی هم نیست، این بازی های آسیایی 74 تهرانه، چون در جام جهانی نه آقای غفور بود، نه علی جباری بود، نه منصور رشیدی و نه آقا غلام حسین مظلومی. در جام جهانی 70ش متاسفانه تنها کسی که بود بهرام مودت بود که رزرو ناصرخان بود. در این فیلم شما ناصرخان رو نمیبینید، اینه که گول این چیزا رو نخورید. خدا رحمت کنه ناصرخان رو که بسیار مشروطه خواه بود و بسیار هم شاه دوست بود، اینم نمیدونید بدونید. بچهای تاج 99 هم نه، 100%شون بچهای خودمون بودن، همشون. پرسپولیس متاسفانه به لجن کشیده شد توسط علی پروین که محمد دیوونه و به خوش گفت مایلیکو، محمد آشیخ و محمد دادکان و این پدر مادر آشیخ بود، حالا به خوش دکتر، آره تو بمیری. بعدم آوردن دیگه، همینطوری آوردن محمد پنجلی، محمد گاومیش رو آوردن و بعد اون یارو محمد حسن انصاریفر رو آوردن و درب داغون کردن پرسپولیس. هر کی میومد تو پرسپولیس مثل محمد صادقی و غلام فتح‌آبادی و چه و عباس کارگر اینا بیچاره نمیتونن دووم بیارن، متاسفانه با کمال تاسف. به هر حال اسامی رو بگیم از حضورتون مرخص بشیم و روز دوشنبه هم که میام در خدمتتون که برنامه آخرین برنامه‌ای که در سال پایانی هست به اصطلاح، با یک جهان سپاس از جناب مهندس سیاوش گرامی، همه شما خانم‌ها آقایونی که لطف و محبت کردید و امشب زحمت کشیدید و مثل شبای گذشته دست گل همتون درد نکنه. بچه‌ها محکم سینه سپر، سر بالا، یه مرد ایرونی، یه زن ایرونی، یه میهن پرست هیچ وقت سرش رو پایین نمیاره. ما از این شکست‌ها زیاد دیدیم، از این پیچ و خما زیاد دیدیم. ما ملتیم که همیشه روپامون بلند شدیم. بلند شین روپاتون و میدونم که بلند میشین. دمتون گرم. خیابونای مملکت رو ترک نکنید. درود به شرف تک به تک بچه‌های اون مملکت، از کردش، آذریش، گیلگیش، مازنیش، قراسونیش، خوزستانیش، بلوچش، لورش، لکش، کرموشاییش، همدونیش، بیجاریش، قزوینی، کرجیش، تهرونیش، عراقیش، کاشونیش، دم همتون گرم. دم بچه‌های یاسوج گرم، دم بچه‌های شهر گرد گرم، دم بچه‌های ایلام گرم، دم بچه‌های بندرعباس، بچه‌های بوشهر، رئیس‌علی دلواری، درود به شرف کرمونیا، یزدیا، اسمونیا، شیرازیا، دم ملت ایران گرم، دم همتون گرم. شاتون رو برگردونید، میدونم که این کار رو میکنید، شما ملت واقعیتی هستید، در طول تاریخ نشون دادید. شما کسایی از اون مملکت بیرون کردین که آخوند انگوش کوچیکه اونا هم نمیشه، مغول، چنگیز مغول خونخوار، تیمور خونخوار رو از ایران بیرون کردید، انگلیس و روس و عثمان رو بیرون کردید، تاتارا رو بیرون کردید، افغانا رو بیرون کردید از ایران، تمام قبایل وحشی از اون طرف دریای مازندران رو بیرون کردید. اینا چه پخی ان، هیچی نیستن، اینا رو هم بیرون میکنید. بانو فری میم $30 سپاس از شما، همشهری امیرکبیر $20 سپاس از شما، به یاد استاد رضا فاضلی روان شاد $100 سپاس از شما، فرشید هخامنشی آلمان €5 سپاس از شما، سرباز دور از وطن $50 سپاس از شما، روبرت جانسار خاندان پهلوی شیکاگو $100 سپاس از شما، شاه پری از آلمان $50 سپاس از شما، ایزابل $100 سپاس از ایزابل عزیز، بانو رکسانا هواپیمای ملی ایران $20 ماهیانه، درود به شرفت بانو، آقا کوروش یوستون $100 سپاس، ایران دوست از شیکاگو $20 سپاس از شما، بانو مهتاب $230 سپاس از شما، بانو مریم کفایی $100 سپاس از شما، فرشاد و خانواده محترم اورژانتی $300 سپاس از شما، آقای سیامک یزدانی $500 سپاس از شما، بله جناب مهندس بخواهش، آقای آرش میهنپرست از آلمان $300 سپاس از شما، عرض کنم بانو مهتاب هم که گفتم، آقا کوروش هم گفتم، بله، و سرکار بانو سیمین از شیکاگو هم که $1,500 برای کل بچه های ایران آریایی لطف و محبت کردن. دست بانو سیمین عزیز ما هم درد نکنه، همه اسامی رو گفتم، بله، دست گل همتون درد نکنه، با یک جهان سپاس، لطف و محبت کردید، خیلی ازتون ممنونم. سنگر رو نگه داریم، خونمون رو نگه داریم، هیچ جایی رو نداریم جز این خونه، همشون فاسدن، راحتتون کنم، همشون، از این حشره، مهندس حشره بگید تا این یکی تنلش، همشون بی پدر و مادرن. شاد و پیروز باشید،
به خودتونم عید خوش بگذرونی، اصلا به فکر این نباشید آجیل ندارم شیرینی ندارم، اصلا مهم نیست، هیچ کس قرار نیست کسی خونه کسی عید دیدنی بره. با همین نداشتن، کسی که نداره حال کنه حرفه. خب من الان $1000 تو جیبم باشه، خب معلومه میتونم برم بیرون حال کنم. اگه $1 تو جیبم باشه برم بیرون حال کنم، دمم گرمه. پس دم هممون گرم. ما ملت اهل حالیم، ما ملت اهل عشقیم. پس عشق، با عشق حال میکنیم، با آب خوردن، آب با آب، یا آب مینوشیم ولی حال میکنیم. چرا؟ چون شاهمون رو به زودی برمیگردونیم. شاد و پیروز باشید. پاینده ایران جاوید شاه، زنده و جاوید با سلسله پهلوی. پاینده ایران جاوید شاه، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی. پاینده ایران جاوید شاه. خاک پر صلابتم، درد من بی کسیست، خاک ایران که نیست ذره‌ای بی ثمر، در نهایتم، در نهایتم. اگر خستم خالی از سیاهیم، بر زبان بستم در پی رهاییم، قصه هایم پر از روزگار کودکیست، تشنه وصل و بیگانه با جداییم. یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر. خاک پر سلامتم، درد من بی کسیست، خاک ایران که نیست سر ریبی سمر، در نهایتم، در نهایتم. با من ای هموطن سخن مرا بگوی، در دل هر سخن هدف مرا بجوی، حرف ما را ببر به سراسر جهان، ما که جان میدهیم به بهای آبرو. یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر. خاک پر سلامتم، درد من بی کسیست، خاک ایران که نیست سر بی سمر، در نهایتم، در نهایتم. ستاره میرسی، من همان میخکم که شکستم بسی، چون زمین مانده در حسرت نهال تو، دست من را بگیر رفت بار خانه شو. یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر. خاک پر صلابتم، درد من بی کسیست، خاک ایران که نیست سر ریبی سمر، در نهایتم، در نهایتم. صحبت من هنوز از زمان روشنیست، از زمانی که در ذهن خانه ماندنیست، ما در این ره گذر ره رو به شبانیم، لیک از اینجا به بر ره رو بار خانیم. یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر، یاد ایران به خیر. خاک پر صلابتم، درد من بی کسیست، خاک ایران که نیست سر بی سمر، در نهایتم.